و اولین بار تصمیم گرفتیم بریم خزانه رو کاملا اینجا ریل و شفاف برگزار بکنیم. مشکلات با من حل کن. ما اومدیم دیروز با هم دیگه حرف زدیم. خب حرف زدیم. باگ داشتین شب. من منطقی توش نمیدونم. ما دوتا مشورت کردیم. اوکی ولی چیزی که اونجا اومدیم بالا چیزی نبود که قرار بود اینجا انجام بشه. اصلا با اون قسمت حذفش کار ندارم. ایشون جلوی دوربین برگشت گفتش که بچه‌ها من میخوام این کارم آخرین کاری باشه که دارم تو ویلا انجام میدم. میخوام از شماهایی که اینجا هستین محافظت بکنم. دانیال و آیسا که اومده بودن، حالا دانیال دیگه خودمونی شد، خانواده شده. آیسا ممکن بود فردا یکیتون رأی خروج بده. حالا شبیه همین حرفی که دارم میزنم گفتی که من میخوام اگر فردا رفتم آیسایی نباشه که شما رأی خروج بده. دروش داش من در اینجای بازی اگر بخوام بمونم باید بیام بهت رأی بدم. من نگفتم. بگفتم ببین من گفتم که نظر واسه گوش بده. بابا فیلمش هست. گفتم نظر بده. من نمیذارم گفتم امین خوبه. تو اومدی مشکل شخصی هست. میتونی ببین گفتم امین خوبه. یا من اگر اسم من رو آوردی خیلی عزیزه و حساس این آدم رو و شما اینو میدونی. و شما اگر رو کسایی که حساسیم نباید دست بذاریم، یعنی مگه بازی میگم رو کسایی که حساسیم پس نباید دست بذاریم. درسته؟ حرفی نزدم. الان حرفی که داری میزنی این آخه یه حرف اشتباه داره زده میشه. مسعود چون روی من و روزا و سحر حساسه، پس دانیال باید تصمیم بگیره که به ما همینو گفتی. الان من حق داشتم که قبل از حمله بدونم همتون با هم دیگه این کارو کردین، ولی به من اجازه داده نشد. شما خیلی زودتر نظر من حذف میشد. کی مشخص میکنه که کی باید زودتر حذف بشه؟ اجازه بده. من به هر دلیلی دوست دارم که ما از اول اینجا با هم بودیم، با هم دیگه این گروه رو آوردیم بالا. داداش میگه من الان دارم میگم به من رأی نده. شمشیر دست من بود، میتونستم بزنم، هیچ وقت هم نزدم. زدی شب اول نخورد. حالا وایس که من الان نمیدونم تو این کارو برای شو ماجرا کردی یا واقعا مثلا نیت قلبی تیم بوده که من این بمونم تو این بازی. این کار برای خودت بده چون که تیماپه. میدونی همیشه تو وسط تمام دعوا دنبال حق خودتی. تو تضمین میکنی از من بازی برم بیرون با این آقای توی زمین بازی نکنید. میخوام ازت تضمین بگیرم. من با اون بازی نمیکنم. من اصلا با کسی بازی نمیکنم که انقدر تارگتم از رو در. طبیعیه که یه سری چیزا رو از قبل ندونه. ما باید بهش بگیم دیگه. درسته؟ باقای بچه‌ها اشتباهیه. کاری که با من کردین دارین الان با سروش می‌کنین. من الان واقعا بعد حقیقت رو بگم. اینجوری نکن، یه چیزی میگم. ما اصلا درست نیست شما ما رو ریختین تو هم. الان این دوتا رو برای من بعد محسن تنها با رأی من نرفت بیرون. 2 رأی دیگه با من داشت. که تو اومدی این حرفو زدی با ما اومدیم خزانه یکی رو انتخاب، تو با من چیکار کردی؟ من از نمیشم. رأی من ایشونه. سیف هست. بریم تو اتاق با هم صحبت کنیم. این خزانه تا اینجایی که من فکر میکنم ما باید به نتیجه نهایی برسیم. یه نفر رو سیو کنیم، یه نفر رو امشب بهش رأی خروج بدیم. بچه‌هایی که تو بازی دارن بازی میکنن حرفاشون رو سر میز زدن و اینجا دیگه تصمیمیه که درست باید گرفته بشه. احساس و از روز اول اومدیم اینجا چه اتفاقی افتاد و هممون مثل خانواده این حرفا رو باید بذاریم کنار. یه نفر امشب حتما باید رأی خروج بگیره. برگشتیم تو. خب طبق میرون صحبتایی که با هم کردیم نتونستیم به توافق برسیم. و متوجه شدم که نظر تو به نظر من به اونایی که من بهت میگم تقریبا جلب نمیشه، که اونها که کلا یه گزینه داشتن سروش. از نظر تو با توجه به اینکه این تایمی که اینجا بودی سروش نمیخوای که اصلا اون گزینه مشترکمون باشه برای چه؟ آره. و از من میخوای که شخص دیگه رو معرفی کنم. من روزارم قبول نکرده بودم. به نظرت چی میشه؟ من نمیدونم مثلا تصمیم بچه‌ها چیه. دوباره رفتن خزانه. فکر کنم رفتن که تصمیم بگیرن دیگه. حالا منظور خزانه یعنی که برن دوباره تصمیم نهاییشون رو بگیرن. چون نمیشد دوباره برن خزانه. چون آفرتون رو انتخاب کردن. آره منظور همون تصمیم گیری است. چون اگه یادت باشه به من و تو هم رفته بودیم گفتن که تا شب میتونین نفر رو عوض کنین ولی آفر رو نمیتونین عوض کنین. یه سوال ازت بپرسم. الان اگه سحر رو بعد معرفی کنم بعد اوکی، یا مثلا پومن رو معرفی کنم بعد اوکیه؟ سحر رو ببین، آفری که بری میدی هیچ شناختی ازش ندارم. خب من چیزی که هست مسعود روی فکت دارم میرم جلو. اگر هم ندارم همین رو میگم. اگر که اسم
روزا رو هم آوردم فقط به خاطر دلیل رأیتون به آیسا بود، همین. و از سحر هنوز بازی نکرده که من ببینم. یه روز اومدم شما بین دعوای خودتون بود و فرداش رفته بیرون. ببین من واقعا گفتم امروز صبح با هم صحبت کردیم و خیلی دارم زیر نظر میگیرم. از دیشب که اومدم کلا رفتارای همشون زیر نظرمه، حواسم به همه چیز هست کاملا. حالا الان هر کدومتون شاید فکر کنید من رفتم حالا تیکه میندازه نمیدونم رفتی من بستی با کسی فلان کردی بهمان کردی. نه، من دارم با فکت صحبت میکنم. نه با کسی بستم، نه کاری دارم. عقلمو به کار انداختم، از حرفای الناز ریشه گرفتم، نتیجه گرفتم و اومدم اینجا. و ایول که آیسا خیلی حرفا رو زد. آیسا اومد به من گفت دیشب که خب تو رای گیری گفت حرفاشو دیگه، خیلی واضح هم گفت. بچه‌ها حواستون باشه. من به این خیلی فکر کردم. اومد تو اتاقی که داشت لباساشو جمع میکرد گفت من، حالا خودشون هم گفتن حتی این سناریو رو، گفت من رفتم با روزا و ام مسعود مشورت کردم، اینا به من گفتن که الناز و تبسم رو بیار بالا. نظر آیسا کی بوده؟ سروش و الناز. آیا الان که تو تارگتت سروشه و از اول درو سر میز گفت دیگه، گفت من از اول تا الانم خیلی زیاد موندی دیدی که گفت اینو، من از اول میخواستم تو رو بندم بیرون. همیشه هم هر بار گفته تو خزانه بعدی سروشو میدیم بیرون. نظر همه بوده. آیسا گفته الناز و سروش. چرا اونجا قبول نکردی که بهترین گزینه بود دیگه سروش بیاد بالا با الناز؟ خب هم به سروش رای میدادن قطعا، چون الناز خب بیشتر شاید دوست داشتن، گفتم مورد اعتماد، هیچ کدومتون فکتی به الناز نداشتین دیگه. قطعا اگر اون شب الناز و سروش میومدن بالا شاید تو هم به سروش رای میدادی، اوکی هم بود. امیررضا هم به سروش رای میداد چون همه فکت روش داشتن. درسته؟ اومد چیکار کرد؟ گویا آیسا اومده بعد حالا پای رای گیری متوجه شده که تبسم، یعنی اوکی داده که باشه الناز و تبسم. پای رای گیری میفهمن که گویا اثرجان میگه تبسم حذفه. درسته؟ گزینه‌ای نبوده. حالا اینجا باگ داستان که من امیدوارم که دوربینای اونو گرفته باشه. آیسا میگه که من یک جایی که حالا دوباره مسعود اومده باش صحبت کرده یا این رفته با مسعود صحبت کرده، مسعود بهش گفته تبسم این شکلیه، گفته اوکی منو با الناز بیار بالا. به نظر چرا باید همچین کاری آدم بکنه؟ از اول بازی هم داره میگه من مافیای خیلی خوبم بازی میکنم 15 ساله. خودش آورد بالا، گوش کن. خودش آورد بالا با الناز. هیچکس به مسعود رأی نمیداد دیگه. الناز میرفت بیرون دیگه. اینجا خودشو سفیدتر کرد برای همتون. که ببینید مسعودم رفته تو رأی گیری بچه‌ها، مثلا خبری نیست، فلانی نیست. بعد اومد همینو فکت کرد، فرداش اومد با روزا با هم بستن که به آیسا رأی بدن. و این خیلی دارکه. یعنی شما آدمی که اومده بهتون اعتماد کرده و باهاتون صحبت کرده رو زدین دادین بیرون. و آیسا همه حرفاشو زد. تا اینجا. باز من امروز داشتم فکر می‌کردم، هی نگاهشو می‌کردم. از دیروز که آشوبم. هی دارن سعی می‌کنن یه چیزی رو توضیح بدن، قانع کنن یا هر چیز دیگه. منم داره سفید بازی می‌کنه. خب ببین الان ما تو این چیز هستیم. من نباید که حتما با نظر تو باید، چون اینجوری باشه تو هیچ کدوم از فکتایی که من از اول بازی اومدم رو تو ندیدی و این هم فیر نیستش. حتی من میتونم اینجوری بگم که تو باید البته نیست قاعدتا. حالا مثلا من به تو آفر بدم که غیر از اون کسی که میخوایم بزنیم مثلا هومن باشه، نظرت چیه؟ من الان میخوام بهت آفر بین هومن و امین بدم. دانیال اومد دست گذاشته رو کسی که من فکر میکنم که دانیال میدونه که، یعنی اینجوری نیست که اطلاع نداشته باشه که چه خبره. ما همه چی براش توضیح داریم، خودش 10 بار از ما همه چیز رو پرسیده و میدونه رأی ما چیه و میدونه که اگر فلانی رو سیو کنه چی میشه، اگر فلانی حذف بشه چی میشه و استراتژی خودش رو چیده تک. من به دانیال اعتماد کرده بودم، حس خوبی نسبت بهش داشتم، ولی الان احساس میکنم که کار بدی کردم، حماقت کردم که این کار کردم، چون که سر میز برگشت گفتش که انتخاب من صد اینه. خیلی محکم هم داره میگه. محکم داشت گفت و انگار که مثلا تو داری لجبازی میکنی، مثلا من یه چیزی میگم تو بدترش میکنی. بعد همه ما که داشتیم دلیلامونو میگفتیم، من وسطش ازش پرسیدم که خب الان دانیال جان تو تصمیم تو گرفتی، چرا اومد داری با ما صحبت میکنی؟ گفت نه من تصمیمم نگرفتم، اومدم اینجا که حرفا رو بشنوم، مشورت بکنم، بعد تصمیم بگیرم. اصلا من تصمیمم قطعی نیستش. همه بعدش من میشنیدم میگفت اون که واسه من سیاهه میخوام اونو چیز کنم. من نمیدونم چی کارش کردم سیاهه. نه خب چرا میای میپرسی؟ بعد سیاهی تو از وسط بازی تو آخر بازی اومدی اینجا. ممکنه که اون چیزی که نه 100% اون چیزی که از قبل گذاشتم یه تأثیری باید داشته باشه دیگه. فکر کن من اول بسم الله اومدم اینجا، تو مثلا یه حرکت ریزی زدی ولی
یه نفر دیگه بوده از اول بازی کلی اصلا حرکت انجام داده. آره. خب عادلانه نیست من بیام تو رو به خاطر اینکه فقط من اونو ازت دیدم بری بیرون. عقلانیش اینه که با کسی که از قبل اینجا بوده بشین مشورت بکنی، اعتماد کنی به حرفش دیگه. بعد اصلا این دلیلی نداشت که تو انقدر پافشاری بکنی که جفتتون مجبور بشین بیان اینجا یه سری حرفا رو به ما بزنین بعد سر میز اون اتفاقا بیفته. تصمیمتون رو اگر با هم رفتین خزانه به ما ربطی نداره، ما خزانه ما که نیستش که. درسته. بعد از اون طرف بهش میگم که میگه نه من تصمیممو نگرفتم 100% نیست. گفتم خیلی خب پس بشین گوش بده چی داریم میگین، قطعا میخوای بر اساس حرفای ما پس تصمیم بگیری دیگه. که خب هممون تقریبا هم نظر بودیم، داشتیم یه چیزو میگفتیم. دوباره آخرش که من از سر میز داشتم میومدم اونور یا نمیدونم دوباره رفتم برگشتم نمیدونم کی بود، آخرای دیگه بحثا بود، پرسیدم که خب یا من پرسیدم یا یه نفر دیگه دقیق یادم نیست، گفتش که نه رأی من همون قبلی از 100. مسعود ازش پرسید گفت خب الان رأی چیه؟ گفت این یعنی همون چیزی که قبلش گفته بود. خب اگه قراره از ما مشورت بگیری به حرف ما گوش بده، اگه هم قراره کار خودتو بکنی دیگه این بازیه چرا از خزانه میای بیرون؟ شاید داره بازی میکنه دیگه، همونجوری که روز اول گفت بعد گفتش نه من اینجوری نیستم، نه داره همون چیزی که روز شب اول گفت و گارد اومد روشو انجام میده دیگه. و من فکر میکنم این شخصیت واقعی خودش نیست، به خاطر همین خوب نمیتونه بازی بکنه. مثل من یعنی اگر منم یه دروغ بگم دیدی مثلا متوجه میشه من چرت و پرت میگم. نکن دیگه، اومدی خود واقعی تو نشون بدی، چرا نباید مثلا خودت مگه چه اشکالی داری؟ اشتباه میکنه دیگه. اون وقت بعدن خودش دیشب به من میگفت من نمیخوام مورد قضاوت قرار بگیرم، اشتباه قضاوت کنم و اینا، ولی داره همون کاری انجام میده که دقیقا مورد قضاوت قرار بگیره و خودشو سیاه کنه. روزا رو قطع تو به من به تو حق میدم سروش نباشه، تو هم من حق بده روزا نباشه و به میانه ای برسیم. میخوای آفر هومن بین هومن و امین یک نفر رو بگم و چه کسی رو محافظت کنیم؟ فرق میکنه سحر میتونه واقعا فر باشه. من همیشه دوست داشتم که سحر تو این بازی برنده باشه، حتی علیرغم این که میدونم الان بیرون تو مغزش چی میشه و هیچ وقت قوه تصمیم گیری درستی نداشته و به راحتی سالا بگذارم از بحث سر بیام. اگه بخوام بین هومن و با امین انتخاب بکنم خودم خیلی سخته، خیلی. مسعود یه سری آگاهی‌ها داره که ما نداریم، خب و اومده تیم آپ هم چیده بر اساس اون که امیررضا روزا رو برده تو تیم خودش و 3 رأی خریده، با وجود اینکه کنارش یک سری سناریوهای آینده میدونه، خب و طبق همون اومده جلو. حالا کارایی هم که کرده برای من دارک اونجا بود که با آیسا صحبت کرد، 2 نفر آورد بالا و حالا یه سری کار انجام داد و خودشون اومدن با آیسا رأی دادن. این خیلی مسئله دارکی بود. و یه چیز دیگه شو بذار من بگم، این که میگه که من میام پادرمیونی میکنم مشکلات شما حل میشه، من اینو قبول ندارم. مشکل من با ساحل حل نشد، مشکل من با بقیه حل نشد و مشکلی هم که بین من و تو وجود داشت من نمیدونم ریشش از کجاه، خب ولی اون واسه حلش نشد. ما صرفا امروز صحبت کردیم و به این نتیجه رسیدیم، یعنی اون نقشی ایفا نکرده این وسط و فقط اومده تیم آپ چیده و دونه دونه داره میبره جلو و منم برای این حل نکرده الان، چون من ایزی تارگت اینجام در واقع. یعنی شما هر موقع بخواید از روز اول تا الان دستا برای من بالا بوده، پس ترجیح میده که خب مثلا آیسایی که خطرناک‌تره به نظر خودش رو اول بده بیرون بعد منو بده بیرون. و این که اومد سر میز گفتش که کانکا من این کارو به خاطر تو کردم، کامل منو بس در واقع، چون من نمیتونم بیام الان بگم که مسعود تو این کارو کردی رفاقت کردی بعد من بیام بگم که آره مثلا تو مشکل داری. آره یعنی اومد رأی منم برای خودش خرید. میبینم سروشم هی میره سمت دانیال، با هم هی صحبت میکنن و اینا، بالاخره با هم همون چیزی که میگن تیم ورکی دارین شما کار میکنین، داره خود سروش همون کار رو میکنه. آره و اصلا قشنگ نیست. همون جوری که توی جمع میگه که خودتون رو دارین خراب میکنین، جلوی دوربین خودتون رو سیاه میکنین، همه این تصویرها داره ضبط میشه. تو داری این کار رو میکنی به نظر من. روزا از روزی که من اومدم اینجا خب ما با هم اوکی بودیم، همه چی اوکی بود، طبق یه سناریویی رفتیم جلو. کل برنامه این بود که 4 روز 5 روز با من مشکل داشت، نه من حرف میزد نه من نگاه میکرد نه هیچ چیز دیگه ای.
من یهو برمیگردم وای دلم تنگ شده، ما جای تو چقدر خالی بود، در صورتی که الناز به من گفت ما روزی که تو رفتی محسود که بلند شده دنبلاشو زده و بودین دیگه. ناراحتی داشته برای من؟ اگه داشته بگید. کسی حرفی از من زده؟ نزده. شاید تو گفتی دلم تنگ شده، شاید اون گفته. الناز من گفت اینجوری بوده، هم طبق روال همیشه خودش. پس محسود انقدر داره میگه من از من فلان بوده، منو سفید کرده. نه عزیز من، از اول بازی یه جوری بازی کرد که نشون بده از من داره دفاع میکنه، ولی اون جایی که بعد ازم دفاع میکرد نکرد. اون جایی که همه حجم ریخ رو من، بلند شد سر میز داد زد که چی؟ زهر تو اومدی به من گفتی از اعتماد، دقیقاً هم کاری که با آیسا کرد. منم اومدم به منصور سروش گفتم دیگه. من گفت تو به من گفتی که بیا از من رأی بخری، دیدی از من چیزی ازت در نمیاد، ازش در نمیاد، رفتی به سروش گفتی. اینجا اینا رو الان دارم بهش فلش بک میزنم که ببین چه جوری خودش رو سفید کرد و چقدر تمیز داره مافیا رو بازی میکنه. بعد چی شد؟ الناز من گفتم الناز کسی دلش برای من تنگ شده بود جای من خالی بود. ما تو اتاق دختره بودیم با تبسم گفتیم جای سحر چقدر خالیه. هیچکی نگفته آره، هیچکی جوابی نداده، فقط ما گفتیم جای سحر خالیه. پس شما دارید درویی میکنید وقتی من برمیگردم میگید از اومدن شما خوشحالم. تمام فیلم‌های دوربینا رو من داشتم نگاه میکردم بک استیج که من دارم هضم میشم و آدما، اکت آدما، گریه‌های آدما، اینا همه رو زیر نظر گرفتم که کی داره درویی بازی میکنه. تا سر میز اینجا این هی باز گفتم نه دارم اشتباه میکنم، واقعا من دارم اشتباه میکنم. سر میز از دیشب مسعود داره چی میگه من میرم اگه رفتم تو خزانه، الان ما روز دیگه آخراییم دیگه، 2 روز دیگه مونده، داره میگه من اگه رفتم خزانه از همتون همش حرفش از اول همینه دیگه، من لیدرم، از همتون دفاع میکنم، حق شما رو میگیرم و من نمیذارم کسی حق شما رو بگیره. اگر روزی من خودم توی خزانه رفتم، همیشه اینو گفته همه جا، کسی رو هضم نمیکنم و یه پولیو میگیرم میرم. درسته؟ منطقش هم همینه دیگه. و مسئله بعدی این که از اول بازی همه دارن میگن ما برامون فرقی نمیکنه تو این بازی بمونیم، ولی منی که اومدم گفتم من دوست دارم تو بازی بمونم، همه انگوش کردن زدن گفتن تو دوست داشتی تو بازی بمونی، تو به خاطر خودت داری همه رو از ساحل ترسیدی، ساحل رو زدی که نزنتت. گفتم آره این کارو کردم که نزنتم، حداقل دارم شهامتشو دارم، میگم آره میخوام بمونم. درسته. شماهایی که فکت میان که براتون مهم نیست تو بازی بمونید، اینجا سر میز چرا اونجوری گردنتون رگاش میزنه بیرون؟ آفرتون 2 تا آفر براتون گذاشتن. آفر اول پولی رو بگیرم و برم، کسی رو حذف نکنم، پولی رو اضافه کنم و 1 نفر رو حذف کنم. آقای دانیال منطقی حرفش، به خدا که من اصلا نه با دانیال صنمی دارم نه باش کاری دارم، دفاعی نمی‌کنم، منطق هومن. همونجوری که آیسا 2 روز اومده تو بازی حق بازی کردن داره، ایشون هم حق داره. 4 روز اومده. آقای مسعودی که 12 روز اینجاه، الان اینجای کار اتفاقا قشنگ بود که خودش رو حذف کنه، پولو بگیره. چیکار میکنه؟ میاد آفر اولو بدون اینکه از بهنام اجازه بگیره پاره میکنه. هومن بچه‌ای بودی که همیشه با فکت صحبت کرده، خیلی پخته است. هومن خیلی تو تصمیم گیری ها به نظر من مستقل تصمیم گرفته. حتی دیشب که اومد پیش من نظرم با هم نبود. همین بچه‌ای که باید یکی هولش بده، همیشه باید برعکسش میخوام بگم، ولی از هومن به من نزدیکتره خیلی. یعنی این یعنی من اصلا دلم نمیاد اصلا که واقعا من اصلا نمیتونم واقعا هیچ کدومشون انتخاب بکنم، اصلا نمیدونم واقعا. خب تو 2 تا آفر حداقل تو ذهنت داشتی که بهش فکر کردی که آوردیش تا اینجا. خب محافظتمون پس شد الان سحر. اوکی با ما. من محافظتم با سحر اوکیه. اگر که فکر میکنی سحر گزینه خوبیه، چون واقعا اگر بخوای عادلانه نگاه کنی، من قلبم میگه که امین بمونه، برای اینکه منم میخوام از موضوع قلبم میگه اگر قرار دو تایی از موضوع خودمون ببینیم، منم نمیخوام سروش رو فقط بگم میخوام محافظت بکنم دیگه. اون که گزینه من گزینه حسب شما محافظت منم سروش. محافظت من هر کی رو دوست داشتم. تو از روزا محافظت نمیکنی، منم از سروش محافظت میکنم. دو تایمون مشترکاً داریم سحر. قلبم میگه که امین بمونه، ولی مغزم و منطقم میگه هومن بمونه. من بین این 2 تا موندم. قلبم دوست داره که امیر باشه، چون امین بعد از روزا برام امین خیلی نزدیکه به من و باش اصلا هر شب داریم همه تا 3-4 زندگی میکنیم هممون اینجا. ولی هومنم باش خاطره دارم، همش صبح با هم پا میشیم. حالا یکم اون مستقل تر همیشه تصمیم میگیره، خیلی به حرف نیست. حتی دیشب هم نتونستیم با هم به توافق نظر برسیم. ولی من نمیدونم. میدونستم یه روزی توی این موقعیت قرار میگیرم. هر کسی که توی این خزانه زودتر اومده کارش سخت بوده، ولی اونی که داره دیرتر میاد الان بدتره. اونایی که از قبل با من موندن خیلی موضع بدی برداشتن، برای اینکه اونها رو از قبل که سروش
پس تو داری تقلا میکنی که تو بازی بمونی. اگه مافیا نیستی تقلا چیه؟ بیا بگو بچه‌ها خیلی هم خفن. بچه‌ها نگران نباشید، من انتخاب کردم که برم، خودمم برم. دانیالم اصلا اوکی نمیخواد بره. دانیال گفت من نمیخوام برم دیگه. باشه من میرم، پولم میگیرم، ولی شماها سیوید. خب اینو بهت بگم. فکت آخرم چیه نسبت بهش که دیگه خیلی عصبیم؟ وسط بازی یهو اینجوری میکنه تا من از سروش دفاع میکنم، میگه دیده میبینه موضع خطرناکه، ایشون داره میگه روزا، این میگه من سیومه، میگه سحر دهنم باز نشه، تو هر روز اول گفتی سروشو بدیم بیرون. ببین این دیگه دروغ ترین چیز محض بود دیگه. همتون رو من ریختیم برای اینکه من با سروش رفیق بودم. پس اینجای کار تو این سوتی داد. اینجای کار تو نباید میومدی میگفتی تو سروش، چون همه میدونن که من اصلا همچین حرفی نزدم. من روزا به من گفت آره تو دیشب نگفتی، دیشب روزا به من گفت، تو هم شاهد بودی، امیررضا هم بود. چی گفتم بچه‌ها اینجای بازی به بعد خدا شاهد اگه دروغ میگم بگو دروغ میگی، حالا تو نبودی. گفتم بچه‌ها رأی تک دیگه به کسی ندیم. آیسا که رفت گفتم زشته، خودمون رو ضایع میکنیم. مردم میبینن میگن یه نفر دو نفر آدم جدید اومدن، اینا که اینقدر میگن ما آدمی، ما انسانیم، خفنیم، چرا باید یه آدمی که جدید اومده رو بزنیش؟ هر کی میخواد باشه. خب چرا باید این حقو بهش ندی که بازی کنه؟ آقا اونم بیا تو ما بازی کنه. مگه ما قرار نشه با هم تقسیم کنیم؟ حالا یه نفر اضافه تر. خب گفتم تک رأی ندیم، بذاریم خزانه هر چی پیش رفت 2 نفر 3 نفر حذف بشیم. گفتن اوکی. که من حرفم چی بود؟ روزا میگه تو گفتی سروشو بدیم بیرون. گفتم اینو بهش گفتم من دیشب همینو بهتون گفتم. من گفتم چرا اون جایی که می‌خواستم باگشون رو در بیارم، من اینو برای سروش گفتم چرا اون و می‌خواستم دروغشون رو، یعنی می‌خواستم یه تریکی بزنم ببینم چی میگن. گفتم چرا اون جایی که گفت الناز و سروش نذاشتین سروش بیاد بالا، خب سروش رو اونجا میدادین بیرون. اینو جلوتون هم دارم میگم، اینجا که باگشون رو بگیرم. حرف من این بود. بعد میاد میگه که تو گفتی سروش بره بیرون. نه من از اول همین بودم. تو میای یه دروغ رو میندازی وسط که سروش رو به جون من بندازی، دیگه تو دیگه 100 مافیایی. 100 مافیایی و حاضر نیستی قبول کنی. بعد هی میگی من اینجا رو ترک نمی‌کنم با این آقا شما رو تنها بذارم. محافظت چی؟ مگه یارو غول‌پیکره؟ ما 5 نفر آدمیم دیگه، عاقلیم. اینجوری که نیستیم که از حقمون نتونیم دفاع کنیم. یه نفر آدم بخواد ما رو بزنه. چطوری میخواد دانیال تو 2 روز 5 نفر ما رو بزنه خودش برنده شه؟ چطوری؟ ما هم آدمیم دیگه. ما هم اگه بفهمیم دانیال داره با ما هم بازی میکنه، دانیال رو فردا شب ما میزنیم. درسته؟ نگران مایی. تو اگه نگران مایی پولتو بگیر برو، ما رو نگه دار. امشب همه رو به جون هم ننداز، روزا رو در خطر ننداز. آفر دومو برای چی انتخاب میکنی؟ که روزا بیاد تو رای گیری و ما بعد میاد میدونی چیکار کنه؟ میاد اومد همیشه مگه خودش نمیگفت منو از من ایراد نگرفت؟ خب چرا خزانت اومدی گفتی لحظه آخر به همه استرس دادی؟ غیر از اینه همتون نگفتین چرا خزانت دادی؟ اومدی گفتی، نمیگفتی کارتو میکردی؟ چرا اومد خودش گفت که ما رو به جون هم بندازه؟ چرا این کارو کرد؟ خودش با دانیال تصمیمشو میگرفت، یک نفر رو انتخاب میکرد، هم حرفی که تو زدی، تصمیمشو میگرفت انتخاب میکرد، بعدم میومد آروم آروم رأی میخرید. چرا این کارو کرد؟ پس خودش هم اومد اینو به جون ما انداخت. پس همه ی حرفاشو میاد چیکار میکنه؟ نقض میکنه، نقض کامل. و حرف آخر و تمام. اونایی که تو اولویت بیشتر قرار دادم از نظر نزدیک بودن، تو چشم بقیه تو مقایسه قرار گرفتن. ولی من واقعا کاری رو که از اول گفتم برام انجام میدم. یعنی فارغ از این که تو اینجا هستی، بین بچه‌هایی که مونده، چون تو که با من الان اینجایی، من نسبت به اون چیزی که از اول بازی همیشه اتفاق افتاده و اصلا من نمیدونم چرا بچه‌ها همچین نگاهی داشتن اصلا چون من اصلا حرفم از اول سحر رو با هومن هم نبود دیگه، خودت میدونی. گفتم یک پا من اگر اسم روزا رو آوردم فقط به خاطر یک دلیل بوده. خب چیکار؟ وقتی اسم یک من به گزینه حذف تو احترام گذاشتم، میگم نباشه، تو هم به گزینه حذف من احترام گذار نباشه. بین هومن و امین پیشنهاد من امینه. هم سحر رو قبول میکنم هم امین رو قبول میکنم. ببین چون واقعا خیلی سخته تو تا بچه‌هایی که داری میگی تو باشون بیشتر زمان خیلی سخته، 1000 بار سخته، 10,000 بار سخته. نه دیگه. ببین باید بریم داستانو جمعش کنیم. اوکی. امیررضا و سحر رو محافظت میکنیم و امیررضا. من اینجا از طریق اونایی که دوست دارم امتحان شدم و مجبورم. سلام. چی شد؟ وایسا یه دقیقه وایسا، شاید نخوان بگن. گوش کن بذار من اینو بگم. گفتم چی؟ کجا بودی؟ رفتین خزانه دوباره؟ آره؟
مگه میشه دوباره رفت خزانه؟ رفتیم دیگه تمام شد. چی شد خب؟ نه ولش کن نگم ولش. من استرس میگیرم. لبتو نخوره خواهد. برم برای چیز بیارم بال. یعنی مثلا آفر جدید دادن بهتون، مگه میشه؟ همونو دیگه تصمیم بگیرین. اوکی، متوجه شدم. اشکال نداره دیگه، چیزی که پیش اومده دیگه، بازیه دیگه، هممون میریم این بازی بیرون. چرا اعصاب خودت خورد میکنی؟ ما رفتیم اون تو. من میخوام که صحبت کنم، اصلا قرار نشد که بگیم یا نگیم یا هر چیزی. من میخوام واقعی با شما صحبت کنم. من واقعا دوست ندارم که این برنامه پخش میشه حس بدی رو به بیننده منتقل بکنم. برای همینم بدون هیچ گاردی رفتم تو. خود واقعی خود دانیال رفت تو. اگر که آفر جلومون باز بکنم بگن اسم یکی رو بعد بگی سیو بکنی یکی رو بدی بیرون، من تنها کسی که ازش فکت داشتم اونم، حالا چه درست چه اشتباه چه غلط چه به درست، فقط رأی اشتباه به آیسا بود که روزا داده بود. آفر اولتون چی؟ حالا گوش بده، من اسم روزا رو گفته بودم و سیوم ایشون بود. خب ما نتونستیم این دو نفر رو اصلا به چیزی برسیم ازشون و ازشون کشیدیم بیرون، نه سیوشون کردیم نه شاتشون کردیم. خب من باز هم اینم بهتون بگم که من گذاشتم به خاطر 14 روزی که بیشتر بود، تصمیمی که میگیره بیشتر صحبت بکنه، چون که واقعا تنش داشت، واقعا استرس داشت و خودش گفتش که من فکر کردم، من سکوت کردم که همه حرفاشو بزنه که دوباره دچار تشنج و استراب نشه. گفتش که من فکر میکنم که سحر رو سیو کنیم چون تازه برگشته و فکر میکنم که بین هومن و امیر رضا یه دونه رو بدیم بیرون. من گفتم که نظر خودت چیه؟ پیشنهاد خودش بود. نظر بین این دوتا کیه؟ حالا هر کدومشون که باشه. کلی فکر و من فکتی که واسه تو آوردم گفتم که سحر واقعا بازی نکرده با من و من اصلا نمیدونم چیزی کنم. دوست دارم بمونه حرفاشو بشه و واقعا سیو خوبیه، سیو درستیه، عادلانه است، فره که تازه وارد بازی شده و بمونه. و تصمیم گرفتیم دوتایی با هم دیگه، البته با پیشنهاد مسعود، که امیر رضا رو بدیم. هیچ کی رو جز اون دو نفری که من دوستشون دارم به هیچ با اون حساسم قبول نمی‌کرد. یعنی چی؟ یعنی میگفت نه، تو میگفتی آره، میگفت نه. من میگفتم این، میگفت این نه. گفتم حاضر سحر رو بدی بیرون، میگم نه. آخه خود دانیال دیشب من که داشتم باهاش صحبت میکردم و من برگشتش گفتش که من اینجا چون تازه اومدم دوست دارم از زبون شما بشنوم که کی چجوریه چجوری نیست و نمیخوام مورد قضاوت مردم یا شماها قرار بگیرم. الان تو داری من روزا رو قضاوت میکنی بدون هیچ فکتی. برای تو اینه که چون دیشب به آیسا رأی دادی میگه دارم میگه گفتم اون دو نفر با هم مشکل چیز دارم، ولی الان نمیدونم اصلا. آخه این اصلا فکتی نیست در مورد دانیال که بخواد به من ربط بده. من مشکلی هم باهاش نداشتم، بحثی هم نداشتم، کاری هم باهاش نکردم. این واسه من خیلی سواله. الان روز مشکل من جدای مسئله‌ای که توی خزانه اتفاق افتاده و خیلی خوب شد ما خزانه رو آوردیم بیرون. اتفاقا خیلی خوب شد. من خیلی عصبی شدم ولی میارزید. کاری رو که تو 13 روز داری با ما میکنی، من یک بار اومدم باهات کردم، تو ظرفیتشو نداشتی. سروشو دارم میگم و من اصلا با حتی همکلام نمیشم باش تا آخرین بازی و از امروز کاری که تا قبل نکردم تلاشمو میکنم. ببین چطور میشن این همه مرام و معرفت بعد گذاشتن تو حاضر نیستی به خاطر رفقات بری بیرون؟ خواسته روزا رو حفظ کنه و شب 2 نفر دیگه شون به من رأی بدن. این سناریوشونه. آره. یعنی چی؟ اینو دیگه بذار من یه 2 دقیقه برم برگردم. خودش الان رأیش امیر رضا. خودمون رأی نداریم. من و اون رأیمون دادیم. بدم به تو. بله. خب میشه 2-2. میشه 2-2. خب اوکی. خب فهمیدی چی شد؟ ببین چقدر قشنگ بازی میکنه. اصلا ببین امروز مغز منو دیدی. تو فکر کن من انداختم وسط این بازی. اصلا این کار درست نیست. چه مافیاییه. نگاه هومن و بعضی موقع من یعنی بهش ایمان ندارم، نمیدونم چرا. هومن از کی به من داره میگه آقا اینو بندازش بیرون. این برگشته به رأی داده. آخه تو چطور اینجا نگه داشتی؟ این آدم اصلا براش مهم نیست. اصلا تعهد به هیچ چیزی نداره. هیچ اخلاقیاتی براش تعهد نیست. اصلا نیست.
تا جایی که به نفعش باشه اوکی کانکا بعد بیام به رأی بدم بهت کانکا 2 دقیقه اومدی پیش من ببخشم من بهت رأی دادم من اومدم پیشت بعد من الان میخوام کسی رو که قرار با من بازی بکنه اینجا از نظر من اون قرار با تو بازی بکنه از نظر من میگم همه اینجا اوکی تو الان با کسی از کی میخوای بازی من نباید این کارو بکنم چه فکتی بزرگتر از این که احساسات من نظر دانیال رو ببند نظر دانیال برام اوکی ها بعد ادامه صحبت ایشون داره از یه منظر دیگه اومده داره میبینه 2-3 نفر رو دیده که دانیال الان میگه اونا خوبن از نظر من 100 مشکل داره از نظر اون نداره ولی الان مشکل من اینه که ما باید به توافق میرسیدیم و توافق دانیال روی کسایی که دقیقاً من روبروی اونا هستم. خب این خیلی برام از سواله ولی من به عنوان کسی که اینجا بودم این برنامه میره جلو دیگه در این عاقبت انتخابی که دانیال کرد رو باید از فردا ببینیم چون من براش کلی فکت آوردم ولی گوش نکرد به من میگه که من ندیدم منطقی گفتم عزیزم قرار نیست تو در روز گذشته که اینجا نبودی و ببینی منم همین گفتم این فیر نیستش که من 12 روز اینا رو شناختم شما 3 روز شناختی و فکت های من نیومدم بگم این 5 نفر 2 تاشونو بدیم بیرون شده گفتم 1 نفر یعنی حتی سحر رو با چیزم گفتم هیچ کدومشون مشکلی دارم من حتی حاضر نبودم سحر و هومند و تو و اینا منظور من روزا نبود فقط میدونم ولی تو میگی نه هر کدومی که تو میگی رو نباید هر کدومی که تو میگی نه خود دانیال گفت دونه خیلی آروم توضیح بدین در مورد روزا در مورد سروش هم توضیح دادن ولی باز آخرش قطعاته خب اگه قرار حرفای ما رو بشنوی بشینو دیگه گوش بده چرا اگه قرار نیست نظرتو عوض بکنی اصلا چرا از خزانه اومدی بیرون ولی با این بچه نباید این کارو میکردین منو میذاشتین گناه ازن نمی حالم بعد عزیزم من یه دقیقه گوش کن با سیاستش امیررضا بیرون نمیره که اینا 2 تا رأی دارن تو به امیررضا رأی میدی نه منم که رأی نمیدم که اونم که رأی نمیده امیررضا و روزا الان میان چیکار میکنن به سروش رأی میدن دقیقاً و میشه 2-2 جنگ فردا شروع 2-2 بعد سروش و امیررضا میان بالا در نهایت با سروش میره بیرون آی کیو چیکار داری میکنی کاری که برای آیسا کرد خودش آورد بالا با الناز میدونه خودش رأی نمیاره الان میدونه امیررضا رأی نمیاره فهمیدی چی شد فهمیدی چقدر تمیز بازی میکنن بفهم سحرم همینطور فقط اون نیست من دیگه سحر که حرف خودشم گردن نمیگیرم گفتم من ازش یه سوال پرسیدم تکلیفم باهاش مشخص شد گفتم ببین نمیخوام بهم توضیح بدی نه هیچی یه سوال ازت دارم میکروفونم هم میگیرم جلو دوربینم نمیگم میخوام تکلیف رفاقت من با تو توی بیرون واسه خودم مشخص بشه فقط که دروغ گفت به من حرفی که دیشب با هم دیگه اصلا من تو سحرم ستایی وایساده بودیم خودش گفت دیشب داشتیم گفت سروش رو حذف کنیم بعد الان اونجا گردن نمیگیره با معرفت الانم بیا کنار سروش با معرفت ترین بله سروش آره تو اتاق نیدی تو اومدی گفتی تو شما آروم باشی جلو من اینو نگفت گفتم سحر تو خودت دیشب گفتی که دانیال رو رد نکنیم فلان حرف منم همین بود حتی خود منم گفتم اگه خزانه بعدی بشه اوکی سروش رو بدیم بیرون من خودم جلو دوربینم دارم میگم خودش من یادم دیشب اینو گفت ولی تو هم اینو گفتی چرا سر میز گردن نمیگیری نه مسعود به من میگه تو گفتی من نگفتم گفتم گفتی خب الانم نمیخواد توضیح بدی به من میگه صدا تو نبر بالا گفتم من صدامو نمیبرم بالا آروم از تو هم معذرت میخوام ولی من تکلیفم با تو مشخص شد نداره بچه به هر حال من تصمیمی که دیدم الانم من نمیدونم امشب مطمئنم سحر یا میگه رأی نمیدم به خاطر اینکه هم من ازش ناراحت نشم هم سروش ناراحت نشه ولی من ازش ناراحت میشم به خاطر اینکه داره نامردی میکنه این وسط و تکلیف من امشب مسعود انقدر خوشحالم اتفاقا تکلیف من خیلی قشنگ مشخص میشه میفهمم بالاخره با 13 نفری که نه من با 13 نفری که حالا هر چی دارم میگم الان واسه همین الانش هم واسه من خیلی چیزا روشن شده از 13 نفری که توی این بازی اومدن من که نمیتونم با 13 نفرشون رفاقت کنم من چند تا گلچین واسه خودم اینجا دارم میبرم بیرون انقدر خوشحالم یعنی ما اگه زودتر از میشدیم شاید همون روزم که گفتم تیم بخوام تشکیل بدم مسعود و امیررضا فلان همون روز اینا هی اومدن پشت به من گفت چه گفتم همونجا هم گفتم من با کسی تیم نمیکنم و نکردم با شما هم تیم نکردم من تا حالا نیومدم بگم امیررضا بیا بریم فلانی و این کارو کنیم یا مسعود بیا بریم فلانی و این کارو کنیم دیروزم گفتم من رأی دارم رأی خودم رو میدم اصلا ما سر اتفاقی کاری ندارم امروزم به هومن گفت من اگه
اگه بخوایم بریم امشب مثلا رأی بدیم ممکنه اون حجمه بیاد روی ما یا هر چیزی. گفتم هومن اصلا من به تو هیچی نمیگم، از تو هیچ توقعی ندارم. منطق خودت درسته، فکر کن تصمیم بگی ببین چه کاری میخوای بکنی. به خاطر من رضا، به خاطر امیررضا هیچ کار خاصی انجام نده. خودت با منطق اگه نسبت به من فکت داری بیا رأی بده. دیشب رفتی به سروش رأی دادی، اگه نسبت بهش فکت داری برو رأی بده. اصلا به منم نگو که چی کار میکنی. من فکر میکنم امروز فکت هومن دیگه باید بیشتر از دیشب باشه برای سروش. 100%. ولی فکر نمیکنم امشب رأی بده هومن. نمیدونم، شایدم رأی بده، نمیدونم واقعا دیگه چی به چیه. ولی خب خود هومنم خیلی شاکی بود از رفتار سروش. سروش جان از مادرت، جان عزیز، جان چشات قسم، تو حالا شده تو این ویلا من بیام بگم سحر که اینجا نشسته یا او چیزی در مورد تو گفته؟ نه. چه بازی بلده، باورم نمیشه. همه چیز میدونم، چیزهایی میدونم که اصلا تو اگه بگم الان وحشتناک میشه این داستان. ما اصلی سروشه که انقدر قشنگ تا اینجا با همون بازی کرد. تقصیر خودمونه، تقصیر خودمونه. نگه داشتیم ولی امشب خلاصه تمام میشه، فردا هست. وقتی به ما گفتن 10 دفعه به ما گفتن بچه‌ها بازی کنین، رعایت نکنین، بازی کنین، ما گوش ندادیم. واقعا اشتباه باید بازی میکردیم. واقعا اشتباه کردم. من یکی که واقعا شرمنده همتونم. من یکی واقعا سروش اینجا نشون داد آدمای امثال سروش رو نباید به کسی که اشتباه کنه رأی کرد. اینا استحقاق گزینه دوم رو ندارن، باید زد همونجا تو سرشون. اینجور افراد وقتی استحقاقش رو نداشته باشن برمیگرده میاد میگه که الان دانیال برای من رفاقت بیشتری کرد. یه لحظه نگاش کردم. ماها اتفاقا آدمایی بودیم که گول این بازی رو خوردیم. تو زندگی واقعیمون اون رفیقی که کنار گوشت هست و فکر می‌کنی واقعیه، اون از همه بدتر داره بهت میزنه. و الان میاد میشینه میگه تو رفیق، فهمیدم که یه سریا اشتباه میکردم اینا فلان بودن. نه ما سیبش برای تو خیلی عجیب. اینم بازیشه عزیزم. معلومه دیگه اگه منو سیو نمیکرد تابلو میشد جلو اینا دیگه. این کارو کرد که سفیدتر خودشو نشون بده. ولی منم تو ذهنم به تو فکر کردم که بعد از اینقدر اسم مسعود و اومد اونجا یه چیزی به من گفت، بعد اومد الان میاد بیرون میگه ببین من سحر رو سیو کردم، سحر به من رکب زد، من سیوش کردم. میدونی نگوش کن، خیلی باهوشه، به همه چیز فکر میکنه، به همه چیز. اتفاقا اینجا خودشو بدتر تابلو کرد. تو الان سر میز با من دعوت شده، به من شک کردی، با من رو داستانی، منو برای چی سیو میکنی؟ این باگ نداره؟ باگ داره دیگه. چه خواهی رأی تو رو دلیل فکتت واسه سیو من چیه؟ تو باید آدمی که از نظرت رضا رو سیو می‌کردی. امیررضا واقعا من همش دارم فکر می‌کنم چرا امیررضا؟ نه من نمیذارم امیررضا بره بیرون. تو میذاری امیررضا بره بیرون؟ باید فکر کنه. من رأیم خودم مشخصه بچه‌ها. من رأیمو دادم. آره تو که رأی تو دادی امیررضا بوده. مجبور بودین دیگه. اینا خزانه بودن. اونم من هم نگفتم. خودش اصلا گفته. خودش هم رأیش امیررضاست. من رأیم امیررضا نبود. خودش رو گذاشته. من به امیررضا رو قبل از رأی گیری می‌کشم. بعد من میگه رفیقمه. تصمیم اول رضا و سیف سروش بوده، خطر رضا. بعد رفتن تو خزانه، برگشتن تصمیمشون رو عوض کردن که سیف سحر شده و خطر امیررضا. اینو که شنیدم خیلی به هم ریختم. فکتی باش ندارم. امیر کجاست؟ اون طرف الان بهشون گفتی؟ من اولی که اومدم یه دفعه بچه‌ها یکم خب ستایی الان دارن با هم میبندن دیگه که چیکار کنن. اوکی الان من بستن چیه مگه خاله بازی اصلا باید شفاف باشه چیدن دیگه داداش. ما مشکلمون البته شما از قبل بودین شاید مثلا میدونید کاملا تیم اپ چیدم و مشکل اساسی من همینه. چقدر زش منو وارد بازی رو دوباره برگردوندن. کاش منو حداقل با اون نمیرفتم بازی رو برگردوندن رو سروش. بابا من میتونستم $10,000 بگیرم برم. من میخواستم این کارو بکنم. به محض اینکه اون برا گفت گزینه‌هاشون گفتم من اگر برم پدر درسته شاید یه کسی که دوست دارم از اینجا حذف بشه، اما این همه زحمتش که یه سری کسا کشیدم و یه سری دروییایی که یه سری افراد دیگه نشون دادن الان ایشون کامبک زده برگردن، کاش توسط اینو برنمیگردون که من امروز دارم میبینم. من واقعا هومن اصلا من خودم بهت گفتم بیا من گفتی هر چقدر بشه بردار. واقعا اصلا از سروش توقع نداشتم. ایشون الان امشب تو رأی داره.
یا تصمیم بگیریم به مسعود بدیم یا اگه میبینیم بدیم من نمیشه من یه دونه خودم میدم بقیه. بده براش ندیاد. چون من اگه بدم به سیاست کثیف باید از قبل مشخص کنیم یا ستایی به مسعود یا تو تنها با اون. من نظر هومن رو نمیدونم. آره هومن اگه اوکی باشه با نظر من اینجا دیگه نظر اولم. نیست که شب اتفاقی بیفته که ببینیم چه جوریه، چون یک باید باره ببندیم. امشب شبیه که خون و خونکشیه تو رأی دادن‌ها و این داستانی که داره پیش میاد ممکنه یه دفعه رأی بیشتری بیاری بری بیرون. من نمیخوام بعد از این همه جنگیدن برای موندن از دستت بدم. آره دمت گرم. آره واقعا آدمایی باید بمونن که دارن درست و بازی میکنن. فردا صبح که بیدار شیم بریزن سرمون تازه داستان درست بشه. آره. من اصلا استرس فردا نمیتونم تنها بکشم. چرا الان بازی رو اینجوری کردی؟ چرا اینقدر عوضش کردی؟ چرا الان سحر رو سیف کردی مسعود؟ من سحر رو سیف کردم. اصلا سحر رو سیف چی کار میکردم؟ سحر رو چیز میکردی؟ قبول نمیکنه. اوکی مگه نمیگی داری محافظت میکنی؟ این محافظت الان تو از امیر کردی؟ خب قبول نمیکنه. اشکالی قبول نداره. نمیکنه. گوش کن وایسا. ایشون آفرهای منو غیر از این دو نفر قبول نمیکنه. میگه یا از این دوتا یکیشون رو قبول. خب چون میدونه حساسیم همین چیزی که صحبت کردیم. گفتم تو میگی سروش نباشه، منم میگم روزا نباشه. امین رو میذارم توی چیکار کنم؟ والا پاره شدم و پشل اومدم اینجا نشستم. الان من چیکار میکنم؟ قبول نمیکنه. مسعود تو از روز اول گفتی من اگر برم تو خزانه و پول بهم حتی پولم ندم میرم. آفرین دانیال، بالاخره روی واقعی خودتو نشون دادی. من مطمئنم زیر سر دانیاله. انا این کارو نکردی. خب میدونی یه چرا لحظه. نکردم؟ به خاطر اینکه قرار بود این کارو بکنم. گزینه‌اش الان از روزا حفاظت کردی، الان امیر گذاشتی وسط. یعنی ما از خودمون آقا تو خودمون هومن یه لحظه. من داری اشتباه می‌کنی. اشتباه نمی کنم. یه خودتو لحظه. نگاه کن، از 2 روز پیش 3 روز پیش نگاه کن. اگر دیروز تو رأی منو میدونستی مسعود، علی اصلا اونور نباید جیغ جیغ. ستای اونور نباید ببینن، یکیشون باید بره. میخوای ما هم بریم بپیوندیم؟ ببینیم چه شکلی واقعا. باشین الان دیگه وقتی اینه که برام همه با هم دیگه این خانمم شاهده. گفتم میخوام بهش رأی بدم، تو اومدی گفتی چی؟ حالا اول دانیال فلان فکر منو هی این ور اون ور من کردی. دانیال گفتم دیروز. آره گفتم بذار یه بار فقط دانیال فکر گفتی، کنیم. یه بار اونو گفتی، یه بار اینو. صدا تو بیا. دارم صحبت میکنم مدل حرف یکم زدن. وقتی عصبی آروم. میشم اینطوری امیر. گوش من درد بذار می‌گیره. صحبت یکم کن. آروم. یکم بیا. آروم. اوکی. آروم. 10 بار باید صحبت کردم. اگر بهت گفتم که سروش با اینجا ایستاده بودم دیدم شنیدم که سروش با الناز داره صحبت میکنه، اوکی مسعود تو میدونستی که من به تو گفتم، من شنیدم. چرا زمانی که سروش اومد با تو صحبت کرد در مورد این موضوع نیومدی به هم بگی داری اشتباه میکنی؟ کدوم موضوع؟ که تو شنیدی اوکی، میخواستی بگی در میومدی بهم میگفتی. که چی رو شنیدی؟ متوجه نمیشم. یعنی این موضوعی که تو شنیدی رو؟ آقا مگه من دیروز نیومدم به تو گفت، همون پریشب نیومدم به زمانی که الناز رفت بیرون، مگه نیومدم به تو بله گفتم گفتی. که اینجا گفتی ایستاده شنیدم. بودن، آره شنیدم. داشتن با هم بعد دیگه که بهش صحبت بگم من به می‌کردن. خودش هم گفتم. اصلا من کار به خودش ندارم. من دارم میگم به تو، دارم میگم رأیم به خاطر این موضوع سروشه. اوکی بعد تو سروش اومده با تو حرف زده خب. در مورد همون موضوع، تا لحظه آخرم تو در مورد این موضوع با من حرفی نزد. من بهش گفتم این موضوع رو شنیدم. تو در مورد این موضوع صحبت نه گوش کن عزیز من. آره بابا اینو ولش کن، بیا من بهت بگم. دیروز گفتم من باید بگم. من برگشتم بهش گفتم من به گوشم رسید که شما اینجا داشتی به الناس این رو میگفتی، غیر از این خب من چی گفتم؟ اصلا من کار ندارم که تو چی گفتی. من چی گفتم؟ من کار ندارم تو چی گفتی. من دارم میگم که اوکی مگه تو از مسعود جان مگه تو از صبحش نمیفهمیدی که من میخوام به سروش رای بدم؟ میفهمیدی یا نمیفهمیدی؟ شما اومدی به من گفتی، من بهت گفتم چرا سروش؟ وقتی بچه‌ها جدید هستن چرا سروش؟ من فکرامو بکنم بعد انجام بدیم. من از کار به تو ندارم. خب بس من دارم خودمو میگم. یعنی آقا رأی من سروش بوده. من اومدم به تو گفتم رأیم سروشه. علتش اینه که این حرفو زده اینجا. اوکی اینجا نشستی من صداشونو شنیدم. این آقا نیومد در طول روز حرف بزنه و من میدونست که میخواستم بهش رأی بدم و زمانی که اومده با تو حرف زده تو هر چی که گفته نیومدی به من بگی و میدونستی رأی من سروشه. مگه در مورد رأی تو حرفی زده؟ مگه در مورد چی اومد صحبت کرد؟ داره میگه نیومدی به من بگی که بهش رأی ندم به سروش. چرا داری خودتو میزنی به کوچه علی شب؟ من خیلی واضح دارم صحبت میکنم. ایشون اومد مگه در مورد چی صحبت کرده؟ بذار من بگم دیگه. در مورد صحبت با الناز مگه صحبت نه به خدا نکرده. بذار من بهت بگم. همون رو صحبت آقا اجازه بده. شما بگو بعد. من در مورد این موضوعی که شما داری میگی کی میگه شما گفتی کی صحبت کردم؟ همین
ببین به حرفا رو نه زمان بگو کی گفتی بهش صحبت من کردی الان میخوام همین یه کلمه داره دیروز در مورد این صحبت نکرده چرا دروغ میگه دارم فلونی هو منو نگاه کن خیلی دروغ نکنین این کارو خودتو بذار جای من رفتم تلفن صحبت کنم دارم تلفن صحبت میکنم تو قبلش رأی تو دادی به مسعود آره خب من رفتم تلفن تو صحبت کنم دارم میشتم قشنگ تو جلوم ایستاده همه فاصله مثلا هیچی نبود بعد گوشی به سارا گفتم گوشی دستم لجش بیشتر همونا رو شنیدم گفتم اوکی هیچ صحبتی هم نکردم خب وقتی که تو حالا خودتو بذار جای من خب میگم اومده بگو به مسعود گفته آخه روی صحبت ایشون بود دیتای دیگه ای که هی داره به هم گفته میشه اینه که تو داری تیم جمع میکنی و از این لیدر بودن نظرت خیلی برای من مهمه راجع به همه چی میام با تو مشورت میکنم ولی یعنی همچین دیتایی گرفتم و این میشه یه بحث دیگه ای ماجرا و من دلم میخواد که راجع به این دوتا من تکلیفمو بدونم که اصلا باید چجوری بازی کنم تو این داستان چون من اصلا نمیتونم که با تو بیام بشینم بگم بخندم بعد برم پشت بزنم من دوربین بردم که بگیره نه دروغگویین همتون دروغگویین اومن حرف منو قبول داری یا قبول نمی‌کنم به خاطر که چند روزه داری با من بازی می‌کنی چه بازی کدوم خودت بهتر میدونی من از صبح به تو گفتم میخوام به این رأی بدم خب چرا وقتی که میفهمی برای چه موضوعی من میخوام به این رأی بدم بعد نمیای به من بگی که این آقا در مورد همون موضوع داره با من صحبت با من صحبت نکرد من صحبت کرد به قرآن صحبت کردم تو یه جونوری واقعا حاجی خب یه لحظه وایسا صحبتت اونجا در مورد کارگردانی در مورد تهیه کنندگی بود یا خب وایسا من حرفمو بزنم دیگه عزیزم شما صحبت می‌کنید واقعا یه جونوری داداش بذار من حرفمو بزنم اینقدر در شخصیت من نیست که با آدمی مثل در لول من نیست با تو یه آدم به درد نخور صحبت کنم تو خوبی اومن فیلم بازی کنه پس دیگه هرس نخور اصلا دور و باشه اوکی مدلم اینجوری نیست باید خودم آروم ولی دیگه هرس نخور اصلا دور و برم نه قریز پنیک بشی اینجوری اوکی بازیه اوکی بازیه به خودم مربوطه گوشت آروم باش داد نزن تو مگه اینجا بودی تو مگه میفهمی چه اتفاقایی افتاده میشنوم ولی سکوت واقعا اوکی تو مگه میفهمی صد بازیمونه از اول بازی من رفتم بیرون اومدم بس فهمیدم مافیاست از دیشب دارم نگاش میکنم واقعا بی خیال ریختن رو من افتاد. یه جوری تمیز ماسکش برداشته شد بعد ناراحتی بعد اینجا اومده میگه من میخوام تو بازی بمونم چرا به خودت رأی نمیدی بری بیرون سروش بدبخت الان گذاشتم وسط رینگ بقیه رو سیو میکنی سروشو گذاشته اتک بزنه برای چی امیررضا رو آورده تو رأی گیری فکر کرده ما خریم حالا امیررضا میدونه که به امیررضا رأی ندیم که بهش رأی ندیم بعد بیان به این رأی بدن واقعا تو آدم ببین واقعا تو آدمی هستی که خدا رو شکر که دوربین آوردم اونجا به قصد این کارو کردم بذار چی بهت بگم تو زندگیم تا حالا یک آدمی ندیدم که هیچ پرده هیچ چارچوب اخلاقیاتی براش وجود نداشته من خدا رو شکر میکنم که تو رو دیدم آوردم اونجا گفتم بیا بریم با هم صحبت کنیم اونجا دیگه و جلوی دوربین ما شما در مورد تهیه کنندگی و در مورد کارگردانی اونجا از من سوال کردی یا نه بهم زده شده بود خب حرفی که بهم زده بود همین بود در مورد چی پرسیدی از من شما در مورد الناس پرسیدی گفتی من میخوام موضوعمو با تو مشخص کنم گفتم یه سری دیتا بهم رسیده که باید موضوعمو باید مشخص کنم در مورد الناس بود نگی همین حرفا رو به من زده بود اصلا در مورد الناس حرف نزده عزیزم من اسم نبردم شما اسم الناس برای چی میگی بس رفته چرا باید بگم الناس بس حرفتو به اون دروغ نگو من اومدم باهات صحبت کردم و بهت گفتم سروش ولی واقعا خیلی اصلا از تو من توقع من کاری نکردم که تو 2 ساعت قبل از این که بچه‌ها بیان سر میز من ازت پرسیدم گفتم چرا روی ساحل اونجوری بودی ولی روی آیسا اینجوری گفتی که دمت گرم به خاطر منم اگه رفتی رأی دادی چون من می‌خواستم رأی بدم من اومدم با آیسا بازی کردم و می‌خواستم بهش رأی بدم ولی اونجایی که همه دارن فکت میارن به دانیال میگی که من با آیسا مشکلمو حل کردم اگه این دروغ نیست تیم و تیم کشی نیست چیه تو به همه میگی تیم و تیم کشی ولی خودت داری همین کارو میکنی تو کسی بودی که من داشتم به محسن میخواستم رأی بدم مگه نگفتیم به ساحل رأی بدیم من کی تیم و تیم کشی کردم کارت خیلی زشته سروش نمیذارید حرف بزنم دیگه میگید و میری از اول بازی ما نارفیق بودیم از اول بازی بابا اینقدر بهش اعتماد کردیم صد من مسعود رگمو میزنم
مسعود واقعا پشمام ریخته ازت. هر وقت الان نمیتونم با کسی صحبت کنم. واقعا گوش کن داره دروغ میگه بهت اصلا نمیگه اینجا. الان نمیتونم صحبت کنم. الان یه اتفاقی من خودمو میشناسم، عصبی میشم، یه چیزی میگم بعد از بدتر میشه. لطفا هیچ کی دروغ نمیگه. من روی صحبتم با تو چشمای من نگاه کن. روی صحبتم با تو هم با من نیست. چشمای چون نمیتونی تو چشام نگاه کنی. نه با سروش کاری دارم. چون مافیای صدی از اول بازی هر روز اولم گفتی من 15 سال مافیا بازی میکنم. انقدر تمیز بازی کردی هممون گفتیم رگمون رو برات میزنیم. بی خیال. باش. هممون رو بازی دادی. هممونو الناز قشنگ اومد بهمون به خط داد. فهمیدم اومدم همتون رو زیر نظر داشتم. همه رو بازی دادی. باش. همه رو. بعد میای میگی من یه جایی اگر بخوام از شما محافظت کنم به خودم رأی میدم میرم بیرون. چرا الان امروز به خودت رأی ندی بری بیرون که از روزا دفاع کنی یا از هممون دفاع کنی؟ اومدی گفتی میخوام تو بازی بمونم از این دفاع کنم. مگه ما خودمون چفتیم که نتونیم از خودمون دفاع کنیم؟ اصلا روی صحبتم با تو نیست. نسبت به دانیال. یا دانیال میترسی مگه یه نفره؟ من میگم که ارزشش داشت. تو اصلا ارزشش نداری به نظر من. خودت نشون دادی. کل بیننده ها دیدن که چجوری خودت سفید نشون دادی از پشت به همه زدی. اومدم با تو درد دل کردم. اومدی گفتی اومدی رأی بخری. رفتم به ساحر رأی دادم گفتی به خودت چرا رأی ندادی؟ بازی کردی. الان من نشستی فکر کردی برم امیررضا رو بیارم تو رأی گیری. ما که به امیررضا رأی نمیدیم. من به امیررضا رأی نمیدم. کیو بیاوردم؟ تو رو گفتم بیارم میگه نه. میگم هومن رو بیارم میگه نه. هر کی رو میگم آقا قبول نمیکنه. خودت عزم می‌کردی. اینجای کار قشنگش بود. چرا وقتی که میمونه ایشون میومد درنده. خب من مگه می‌خواستم چیکار کنم باهاشون؟ خودشون دفاع می‌کردن خودشون. تو خودت رو حذف می‌کردی. 2 روز مونده بود. من سناریوی بازی رو میدونم. تو 2 روز مونده. پس میدونی. میدونم چیه. پس خوبه مافیای صدی که همه چی رو میدونی. تویی که برگشتی یه شکل دیگه شدی مشخصه چیه. من برگشتم عوض شدم. نه عزیزم. چون روی تو رو شناختم. چون الناز اومد به من گفت چه کار کردین؟ چیکار کردین؟ اومدید چه کار کردین؟ همه چیتون رو از دیشب زیر نظر دارم. الناز اومد گفت چیکار کردین؟ سر میز میای میشینی میگی تو گفتی سروش به سروش رأی بده. نه الناز به تو گفته چیکار کردین؟ دروغ تابلویی گفتی که اصلا داغون کردی خودتو. بی خیال. الناز میگم به تو گفته ما چیکار کردیم. میگم بقیه هم نظرشون همینه. بقیه کی سروشو نیاوردی؟ خودت اسم سروشو نیاوردی؟ برای چی الکی فیلم بازی میکنی اینجا؟ خودت اینجا دیشب ستایی وایساده بودی به خاطر 2000 پول. شما گفتید الکی فیلم بازی نکن اینجا. تو نگفتی نفر بعدی سروشه؟ آشغال. تو نگفتی سروشه نفر بعدی؟ آشغال افجد آبرت درست صحبت کن. تو هم داری خوب بازی میکنی. گشنه انقدر گشنه‌ای که داری خودتو جر میدی. من گشنم مشخصه. شمایی که فیلم بازی کردید از روز اول اومدی گفتی من با کسی رفاقتی ندارم. تا دیدی من سیاه شدم خودت از کنار من کشیدی کنار که یه موقع مبادا کسی به تو رأی بده. بعد میای میگی تبسم از اینا بوده. تبسم هم از اینا بوده. النازم آدم بدی بوده. تو چه فیلمی هستی؟ فکر کردم ما خریم. همه اینا رو دارم زیر نظر میگیرم. باگاتون در اومده. بی خیال. دیگه بیشتر از این بازی نکنید. کل اینجا میدونن که کی مافیاه. ما بازی خوردیم. خب مافیات هم تمیز بازی کردی. آفرین واقعا. قشنگ بازی کردی. خیلی قشنگ. اگه منم بلد بودم مثل تو مافیا بازی کنم الان اینجا اینجوری نبود. نمیرفتم بیرون اونجا. تو برو سراغ اون رفقات که تو رو حذف کردن. زیاد اینجا واسه من این درس کردم. آره دمش کم. انقدر مردش بود که بیا بگه حداقل تصمیمش گرفت بعد اومد حذفم کرد. من حذفش کردم. داری میگید رفقات؟ آره من حذفش کردم. تو حذفش کردی یا نه؟ آره دیگه من بودم با الناز دیگه. تصمیم 2 نفره بود. مگه تنهایی که تو الان رفتی اون تو تنهایی تصمیم گرفتی یا با دانیال تصمیم گرفتی که دانیال اصلا به تصمیم من اصلا اجازه نمیده. هر چیزی که خودش می‌خواست زمینی بودی اون وسط. بودم بیا باید همین بود واقعا. رأی من واسه زمینی نبودی. گردن تو این همه برای من علم کردی گفتی روزا نباشه نمیدونم چی نباشه. 100 تا برنامه چیدی. باورم نمیشه. بعد خودت تو کسی بودی که میگفتی خزانه میرید نیاید بگید به ما استرس ندین تصمیمتون رو بگیرید. چون تو خودت رفتی خزانه اومدی به ما استرس دادی. بابا توافق نمی‌کرد با من. نمیذاش من برم اون کار انجام بدم. ببین برای تو قشنگیش این بود که خودتو حس کنی و به ما نشون بدی که رفیق مایی. خب میشه جونه پولم میگرفتی ما هم میموندیم. من نمیخواستم پول بدم. شما دنبال پول اومد. اگر میخواستم میگرفتم راحت میرفتم. آره متوجه. من وایسادم اینجا که این بمونی که چیکار کنی که چی؟ من وقتی این یه نفره دانیال میخواد با ما چیکار کنه یه نفره. شما از قبل موضعتون مشخص تو دیروز خیلی بد ضایع کردی. تو وقتی که بعد اونی که ضایع شده تویی که برگشتی حاضری به تمام رفقات که اینجا هستن هر کاری دوست داری بکنی. اون آقایی که اونجا وایساده باش هیچ چیز مهم نیست. از کدوم رفیق صحبت می‌کنی؟ از کدوم رفیقی که مافیا بود
که رگمو براش میذاشتم؟ من تو رو انداختم بیرون نه مگه؟ ننداختی ولی تمیز چیکار کردم؟ ننداختی کدوم مسعود، قسمت ولی تمیز تمیز بازی کردی کدوم قسمت که همه تمیز فکر بازی کنن کردم؟ تو سفیدی، بقیه رو انداختی جلو که رأی بدن. بی خیال. معلومه که باید با مافیا باید تمیز بازی کنه دیگه. اگه میومدی به من رأی بدی که مافیا میشدی دیگه، تابلو میشد دیگه. تمیز بازی کردی. سحر بعدم دروغ اینجا معلوم شد. اومدی گفتی وسط رأیگیری‌ها که مثلا سروشو به جون من بندازی. از روز اول سحر تو نگفتی هر سروش. کسی که رأی دهی بود تو می‌خواستم. آره تو. من روز اول گفتم سروش، من روز اول دارم با سروش بازی میکنم. اینجای کار انقدر عصبیم و ناراحتم که اصلا باورم نمیشه. واقعا آیسا حرف خیلی قشنگی زد. همیشه از کسی میخوری که کنار گوشته و نمیبینی که داره با چی کار میکنه. از روز اولی که اومدیم تو این بازی همه با هم رفیق بودیم، گفتیم رفاقت، رأی ندیم به کسی، بمونیم تا تهش، تا جایی که میتونیم بر اساس فکت آدما رو بدیم بیرون و بمونیم و با هم دیگه هر چیزی که هست رو شیر کنیم و طبق اونم رفتیم جلو و هیچ چیزی غیر از اون نبوده. از اول بازی فقط دنده خوردم. ساحل رو دادم به اشتباه بیرون با دنده های اشتباه. این از این. توی بازی قرار گرفتم که فکر کردم صد مسعودم و مسعودو صد خودم میدونستم. گفتم رگمو میزنم. کلی آدم اومدن گفتم مسعودو بهش اعتماد نکن، الکی داری بازی میکنی. گفتم نه، امکان نداره. هر کی اینجا منفی باشه، صفر باشه، مسعود صد منه. ولی مسعود اینجای کار برای من شد مافیای صد. واقعا چقدر میتونه یه آدم کوچیک باشه، چقدر میتونه ضعف داشته باشه، نمیدونم، یا خلایی داشته باشه. حالا این خلای فکر نمی کنم خلای دیده شدن باشه، ولی به چه قیمتی؟ آخه به چه قیمتی؟ به قیمت پول، به قیمت آبرو، به قیمت تخریب شخصیت خودت. من اصلا تو شوکم. سروش خیلی گارد گرفتش رو اون، ولی صبح من جلوی دوربین از سروش پرسیدم، گفتم چرا روی آیسا انقدر آروم بودی ولی روی ساحلی که با تو کاری نداشتش اونجوری گارد گرفتی؟ گفت به خاطر اینکه داشتم دیشب با آیسا بازی میکردم تو روی خودش و میخواستم برم رأی بدم تو امیررضا چیز منو گرفت، حق رأی منو گرفت. روزا دمت گرم که به چیز رأی دادی، به آیسا رأی دادی. خب بعد اومده جلوی تو به خاطر اینکه خودشو جلوی تو خوب بکنه، به خودش الان گفتم سروش، به خود سروش الان گفتم تو یه ساعت پیش به من این حرفو زدی، بعد میای جلوی دانیال میشینی میگی که من با آیسا حرف زدم مشکلمو حل کردم. اگه این فکت نیست چیه؟ تو داری اون پشیه چی میگی جلو دانیال، خودتو یه جور دیگه نشون میدی. همتون به من گرفتی که چرا با سروش دارم صحبت میکنم. سروش منفیه، من دارم با سروش بازی میکنم. همتون اونجا گرفتید. الان میگی من گفتم سروش. خب الان اوکی، الان ناراحتی چی؟ ناراحتی که امیررضا داره میره؟ نه ناراحت اینم که تو چه مافیایی هستی که همه رو بازی دادی. نه من نمیذارم امیررضا بره بیرون، رأی نمیدم بهش. ولی تو انقدر قشنگ چیدی که امیررضا بیاد بالا. میدونی امیررضا رأی نمیاره. خب بذار به بازی تو بگم. بازی تو میدونی امیررضا رأی نمیاره. روزا و امیررضا میان به سروش رأی میدن، سروش میشه دو به دو، اینا مساوی میشن. کی میاد بالا؟ امیررضا سروش تو تک رأی. کی رأی میده؟ همه به سروش رأی میدن. کسی به امیررضا رأی نمیده چون امیررضا فکتی روش نیست. خیلی قشنگ توهم خیلی خوبی داره. آره. من اینا رو چیدم. دست تو خوندم دیگه. آره باشه، اینجوری نیست دیگه. پس امشب روزا حق نداره به کسی رأی بده، به سروش رأی نده. ببینم میکنه این کارو. تو تمیزش کن دیگه اگه مافیا نیستی. از طرفی سحرم از وقتی برگشته رفتارش عوض شده. یعنی خودش داره میگه که من میخوام بیشتر ببینم، بیشتر بشنوم، کمتر قضاوت بکنم، به اشتباهاتم پی بردم و خیلی چیزا رو متوجه شدم. و خب لحظه‌ای که این رو برای من بیان کرد خیلی ارزشمند بود، خیلی تاییدش کردم که بالاخره داره به این نتیجه میرسه. چون برگشت به من گفتش که روزا هم البته بود، برگشت به من گفتش که من وقتی توی ویلا بودم از همه چیز خبر داشتم، چون حالا تصاویری که توی اون یکی ویلا بوده، تصاویری که اینجا داره ضبط میشه اونجا مثل این که پخش میشه و گفت من از تلویزیونا داشتم میدیدمتون که هر کسی چه کاری داره انجام میده. ولی این وسط یه سری سوالا پرسید که برای من خیلی جالب بود که اگر همه اطلاعات رو داره پس چرا داره راجبشون سوال میپرسه؟ و این دوگانگی برای من ایجاد کرد. مثلا گفتش که اون بازی که دوتا جعبه بود و توی یکیش پول بود رو مثلا روند بازی رو نمیدونست، در صورتی که خب اگر تمام تصاویر ضبط شده باشه و این دیده باشه قاعدتا میدونسته چه خبره. اینه که بعد از حالا این اتفاقاتی که افتاد، قبل از اینکه بخواد اصلا اون هیاهو رو به پا بکنه و اون نمایش رو اجرا بکنه، به نظر من نمایش بود، از همه اینا خبر داشته و داشته یه جورایی انگار که استراتژیش برای بازی کردن رو تغییر داده.
من اعتمادم به سحر خیلی قبل‌تر کم شده بود و اینو گفته بودم، ولی وقتی برگشت خوشحال بودم و وقتی گفتش که من متوجه اشتباهاتم شدم باعث شد که بیشتر نسبت بهش دیدم نسبت بهش مثبت‌تر بشه. ولی الان که یه سری اتفاقات دیگه افتاده و این هیاهو به وجود اومده از سمت سحر و اینکه یه سری حرفا رو داره به کسی میزنه، به مسعودی میزنه که یک روزی واقعاً بیشتر از حتی منی که دوستش بودم بهش اعتماد داشت توی این بازی، برای من خیلی عجیبه، باورپذیر نیست. نمیدونم چه اتفاقی برای سحر افتاده، ولی مطمئنم که اینم بخشی از بازیه که داره انجام میده. امیدوارم که مثل دفعات گذشته اشتباه کرده باشه و ندونسته این کار رو کرده باشه، اما فکر من با توجه به چیزایی که دارم میبینم داره یه چیز متفاوت به من میگه. کاش واقعا من به خدا ناراحت نمیشم. من همینو به قرآن میگم. منم خودم من اومدم بیرون گریه کردم واسه امیررضا. من فکتی رو امیررضا ندارم که بخوام بدم و سرور همین خانومی که داره داد میزنه، خانم دیشب اینجا وایساده بود با ما ستایی داشتش میگفتیش تو چرا الان نمیخوای قبول کنی که با هم دیگه شاید... تیم کشی میکنن، بعد به ما میگن داری تیم رضا اپ جان میکنی. تو چرا الان نمیخوای درگیر بشی که شاید تو هم بازی خوردی؟ تو چرا نمیخوای از این بازی خوردم جلو هم گفتم معذرت میخوام، پشت سروش در اومدم، پشت سحر در اومدم، خب خاطر که اینا دارن این الان شاید داری بازی مسعودم میخوری. من تو رپورتاژم گفتم همینو گفتم، همین شکلی دیدی تو خونه ناراحت نشو. گفتم رضا جان از نظر من شاید نفر بعدی هست شما باشی، هستن رضا هم داره بازی میخوره. من ذهن تو رو خوندم، انقدر به همه چی تو این 2 روز فکر کردم، همه چی رو بالا پایین کردم که دارم دیوونه میشم. حالا داری میگی من دارم فیلم بازی میکنم، بیننده معلومه که داری فیلم بازی میکنی. آره. من مثل تو شخصیتم طوری نیست که این همه اینجوری عام باشم میخوام اینجوری حرف بزنم. آره دیگه، آره کسی که باید بفهمه و توی خانومی نمیخوام باهات هم بحث بکنم. هر کاری که میخوای بکنی بکن. آره من الان مشکل دارم. من بر اساس منم خره، سروشم خره، همه خره. اشتباه میکنه. من اگه با من صحبت بکنم متوجه میشه. آره برو رأیشو بخر. باش. برو راضیش کن، خرش کن. من نمیفهمم الان من باهات چی کدوم قسمت کارم دارم. همه چی. ایشون اومده میگه هومن اومده به من میگه دیروز اگر اومده بهت سروش میگه من اگر اشتباه میکنم هومن به من بگو. الان من اصلا سورپرایز شدم از نحوه برخورد تو با این موضوع. آره باید سورپرایز چون دیگه دستتو خوندیم. همه دستتو خوندن. شما میگی که آره نه نیستش دیگه، نه واسه همینه. دارم میگم واسه همینه که داد نزن. شما منظورت اینه که دیروز سروش اومده در مورد مسئله‌ای که در توی اتاق الناس صحبت با من صحبت کردم، من به شما چیزی نگفتم، درسته؟ همچین چیزی به خدا قسم به من نگفت. به خدا قسم که من این ماجرا رو گفتم. دیروز من اومده اونجا دوربین گرفته. تو دیشب گفته؟ چیو گفته؟ تو قشنگ گفتی به من، خودت گفتی به من. شب اول گفت عزیز من، دیروز نگفته بهت میگم. شب اول اومد گفت همون صحبتی که شما کردی. خب پریشب بود دیگه. اون نیومد بگه گفتم من شنیدم، خودش نیومد بگه اون بدودینه. نه نگاه منظورم اصلا چیز تو رفتی به این بچه دنده دادی بره به سروش رای بده. یه دقیقه ساکت باش. من باز دنده دادم، من چه صحبتی باشه؟ من با شما صحبتی کردم مثلا در مورد اینکه بخواد سروش بره. همه چیو نیومدی به این بگی اشتباه کردم به سروش رای نده داداش. همین حرفایی که کدوم اصلا خودت میدونی اون چه حرفی زدی که سروش در مورد الناس حرفایی که زده رو چه حرفایی زدی؟ کی گفته؟ بگی رای نده داداش من اشتباه کردم، گذاشتی بره رایش به سروش بده. من عین حرفایی که الان بهت زدم الناس بود، عین همین حرفا رو به مسعود زدم و الان نمیدونه که الان خودت بگو چیه، تطابق بده و خودت تصمیم بگیر. من قصد میشه با من بردم. آره شبی بود که پریشب. من یه آب میخوام لطفاً. اگه اجازه نمیدین که من صحبت کنم چون مسعود متوجه نمیشه، میخوام متوجهش کنم. اوکی؟ ساکت باشین. پریشب الناز رفت، لحظه‌ای که خواست بره با من درست خداحافظی نکرد. اوکی؟ و چقدر حرف میزنه نمیفهمم. یادم میره. گفتم رگمو برای مسعود میزنم مثل احمقا. ولش کن. تو رگتو برای من نزن. تو اصلا آدمی که هر روز رگتو برای یکی می‌خواستی بزنی. الانم مشخص. من میدونم باید جواب تو رو چطوری بدم. خودشون مردم تو خونه میبینم. بگو. رگمو میزنم. کم مونده بود تو چیز به رگو بزنی برای من. بفرما. من نمیخوام. کاش که فقط منو میذاشتین، کاش که واقعا به اون مسعود تو اگر برسی یه جایی که ببینی مسعود با تو بازی کرده چیکار میکنی؟ حالت بد نمیشه؟ من تا اینجای بازی مسعود یه بارم با من بازی نکرده، ولی سحر کرده، سروش کرده. چرا کسایی که کردن نمیگین کرده؟ منم زمانی که میگم اگر کرده باشه. اگر الان امیررضا چرا باید به من؟ شما سه تا با هم دیگه اوکی نبودین.
من اصلا مگه من گفتم اینو؟ الان من اسم امیر رو مگه بردم؟ مگه من میگه هر کسی میگه تو قبول نمی‌کنی. نه قربونت، من الان فیلمشو من می‌بینی. تو اونجا از حرف بچه‌ها داری من می‌پرسی، گفتم. بعد من اینجا من نشستم گفت صدا میگی روزا واسه من 100 سیاهه. چرا گفتم. من واسه تو 100 سیاه از میگم؟ من اونجایی چیکار من مدیر شده با هم بشینیم صحبت همین کنیم؟ من گفتم یه دونه فکت داشتم و فکتش همین بوده. خب اوکی، وقتی به تو میری تو آفر بهت میگن که یه دونه اسمو بگو، کسی رو میگی که یه چیزی ازش دیدی. من هیچ کار نکردم. چرا 10 تا فکت دیگه ای که نسبت به یکی دیگه است رو نمیگی؟ اومدم عقب از تو قربونت، شنیدم. دانیال مورد قضاوت ببین، قرار میگیری. شنیدم. برنامه رو از اول ندیدی. میدونم. حرفای من این روز یادت باشه این قسمت اومد ببین و بفهم من چی حتما. گفتم. ببین اون زمانی که تو حرف زدی من از موضع تو اومدم عقب. من از کسی که سیو کرده بودم که سروش بود من منصرف شدم. میشنوی؟ گوشت بازه یا میخوای نشنوی؟ من نه میخوام با چیزی که از قلبم داره میاد بهت میگم. نمیخوام بعدش همدیگه رو بلاک کنیم یا حال بد داشته باشیم با هم. من از موضعم از سروش عقب کشیدم، گفتم من سروش رو سیو نمیکنم و به چیزم روزام شات نمیکنم. آفر شما چیه؟ آفر مسعود همین سناریویی که داریم میریم جلو. پس من شنیدم حرفایی که سر میز زده شده رو، هم درباره نظرات شما که اگر هر کاری کردی با هر چیزی بوده سفید یا سیاه بودن رو کار ندارم. من شنیدم که چی گفتی و سروش رو هم شنیدم که چی گفته چی نگفته. از سیو خودم رفعش کردم، به سروش دیگه من رأی سیو ندادم و تو رو هم شات نکردم. میفهمی بازی رو؟ من دیگه خیلی دارم شارپ صحبت میکنم و اینجایی که الان داری میبینی جیغ جیغ پشت سرمونه، من اصلا دوست نداشتم اینجور بی‌احترامی بین بچه‌ها باشه، ولی من واقعا از موضعی که صبح داشتم الان اومدم بیرون و امیر رضا انتخاب خود سروش بوده. خود کاش مجبور می‌کردی منو انتخاب کنن. من مگه نگفتم؟ مگه من نگفتم؟ من امیر رضا حقش نیست واقعا. مگه من از اول صبح نگفتم؟ من چه جوری بود دیگه؟ من میام میگم تو ناراحت میشی. الان امیررضا چرا باید بره بیرون؟ به چه فکتی؟ وقتی یکی داره میگه اینجا سروش این همه کار انجام داده چرا قبول نمی‌کنی؟ خب من میگم من اومدم عقب. مگه نمیایم ما بپرسیم؟ مگه ما 4 تا آدم نیستیم جلو هممون داریم حرف من رفتم اون تو، من گفتم آقای مسعود من میشنوم بگو. سکوت کردم، خدا شاهده. بعدا میبینیم به خدا. فقط بدون همین سروش خیلی بازیت میده. فقط من ببین سکوت کردم، گوش کردم. اشتباه کردی. ببین خب من میگم من تنها چیزی که بود سکوت کردم، گوش کردم و آفرها رو مسعود گذاشت رو میز. گفتم اوکی با این خوشحالی اومدیم بیرون. آفرهای مسعوده. هم هست هم از فقط به من گفته چه خوشحالی با اینکه سحر رو سیو کنیم. گفتم آره فره، تازه اومده تو بازی. بعد گفتم اوکی من به روزا شات نمی‌کنم چون اصلا من موزم اومدم عقب و تو شما بر من میگین آقا هر چیزی که داستانی که داره اتفاق میفته درباره سروش، من هم سروش رو سیو نمی‌کنم. تموم شد. بریم اون طرف دیگه. پریشب که الناز داشت میرفت، من داشتم تلفن صحبت میکردم. بله. رفتم تو همین اتاق دیدم سروش و الناز دارن صحبت میکنن. من تلفنمو داشت یه لحظه بخوام، گفتم یه لحظه شنیدم مکالمه‌اش آره شنیدم که به منم انتقال دادی. آفرین. و انقدر آدم با شخصیتی بودم که از اون اتاق اومدم بیرون. نه قبلش نه اجازه ندادم ولی یه تیکه‌ایش شنیدم. اوکی اومدم بیرون. خب و اومدم به خودت گفتم. بله. اعتماد کردم به تو، گفتم که نگفتم موضوع چی بود. گفتم که سروش و الناز رو دیدم دارن با همدیگه صحبت میکنن، در صورتی که الناز الان دیگه حق اینو نداره و رفته بیرون و الان من نمیدونم با اون نحوه خداحافظی با اون حرفی که زد همه اینا رو گذاشتم کنار هم. گفتم که حالا یه داستانی فردا صبحش که با همدیگه همینجا نشستیم بهت گفتم که سروش داشت با چی صحبت میکرد. درسته؟ کی؟ با الناز دیگه. سروش با الناز شب داشت اینجا گفتید دوباره فردا صبحشو دارم میگم. فردا صبحش که میشه دیروز صبح. کجا وقتی یعنی نبوده داشت تلفن منظورتون داشت صحبت میکرد؟ من دوباره تکرار کردم حرفم. شما میگی آقا همینو داری نمیگی مگه؟ من به ایشون چطوری گفتم؟ اصلا نگفتم تو گفتی. به عین جمله‌مه دارم میگم. هومن نمیدونم تو چرا اینجوری داری صحبت میکنید؟ یا نمیخوای حرفای منو گوش بدی یا اگر برات ابهام گوش کن. ابهام نیست. نگاه کن مسعود جان. ابهام دیگه. من
الان توجیه نکن. میدونی چرا؟ چون که من دیروز بعد از ظهر که شما اونجا ایستاده بودین دقیقاً عصر. خب بله. تو ایشون دوربین گرفت گفت بیا با هم بریم اونجا صحبت کنیم. ایستاده بودین. محتوای صحبت ما میخوای بدونی چی بوده؟ این نمیخوای بدونی مگه؟ تو اصلا نمیدونی الناز به سروش چی گفت؟ نه به خدا نمیدونیم بچه چی میگه. تو چرا متوجه نیستی؟ من میدونی این موضوع رو چطوری گفتم به ایشون؟ به صورت تیتروار داشتم در مورد یه موضوعی که به من رأی داده بود. نه اصلا روی صحبتم با تو نیست. تو اصلا با من حرف نزن. راجع من حرف میزنی. راجع من حرف نزن. لاتیچم پر نکن. لاتیچم پر کنم اصلا چی؟ لاتیچم پر نکن. تو فکر نکن من محسنم میکنم تو خفت میکنم. باشه تو خوبی. باشه تو خوبی. آره دستتو بیار پایین اینجا. تو با دست صحبت نکن. اسکل. درست صحبت کن. من نکنم چی؟ همون کاری که با دیگران کردی کردم. ساکت شو دارم آید. یا بریم یه جای دیگه حرف بزنیم. راجع من صحبت نکن. من هر جا دلم بخواد حرف میزنم. پس منم وای میسم جوابشو میدم. لاتیشم اینجا پر نکن برای من. یعنی اونجایی که اومد گفت یهود با دستوری سروش من باید تو رو بدم بیرون نمیتونم. چرا نمیتونی؟ و بعدش میگه چه سهر بیرون ما رو مگه نمیگی برای ما مگه نمیگی ما برای میگه میخواد منو در برابر شما از من دفاع کنه. مثلا ما انگار چفتیم یا من مثلا کار اشتباهی کردم. مثلا ما 33 سال داریم خودمون زندگیمون رو گیریم و خودمون از آب کشیدیم بیرون اینیم که تو ما رو زندگی ما رو جمع کنی کمک میکنی. تو چه کمکی تو این بازی ما کردی؟ یا مثلا من چه فکتی وارد بازی کردم؟ تو لیدر کردی کشیدی عقب هی گفتی خودتو سفید کردی همه گفتن مسعود به هیچ کی رأی ندادی هیچ کاری نکردی فقط ذهنا رو خراب کردی نسبت به هم دیگه. همه رو ریختی رو من همه رو ریختی رو الناز همه رو ریختی رو این آیسا رو زدی. روز اول تو اومدی ریخ رو تو زد شات کرد که چی بشه اصلا که چی بشه. خودتو نمیدی بیرون پولو بگیر برو بیرون. مگه نمیگی محافظت ما میمونیم انقدر هم ماشاءالله بلدیم که از تو بازی نخوریم. پولمون هم میگیریم تهشین شما هم میمونی با شما تقسیم میکنیم. اوکی پولمون هم میدادیم بهش. بحث پول نیستا بحث اون معرفتیه که ازش حرف میزنه از اول بازی که نداشت. وگرنه تو باید اینجای کار میرفتی. بعد دیشب میان میگن تبسمم فیلم بازی کرد. اینا برای تبسم یه جوری چیدن که تبسم سفید بره بیرون. تبسم انقدر مردش بود که حذف کرد خودشو. آیا اگه امروز آفری بود که من نبودم و اینا میگفتن سحر برگرده به قرآن مجید که اگه مسعود قبول میکرد من برگردم و خودش بره به والله که قبول نمیکرد. انقدر مردش بود میاد پشت سر یارو حرف میزنه میگه الناز اینجوری تبسم اینجوری. سفید بازی همون الناز و تبسم بدبخت بودن. همون ساحل بیچاره‌ای بود که به من دنده دادن گفتن ساحل ما میشناسیم این تو شرکت اینا کار میکنه بزنیتش این داره با اینا کار میکنه. روز اول ساحل بدبخت رو دادیم بیرون. من جوزی شدم رو ساحل بیچاره که واقعا پشیمونم که ببخشید ساحل واقعا که اشتباه بازی کردم. من اون روزی که شما شبی که اومدی به من گفتی همینجور تو حالت رفاقتی که داشتیم صحبت میکردیم گفتم این اتفاق گفتم من حتی به خدا نگفتم تو گفتی اصلا گفتم من حتی به گوشم رسید شنیدم اونجا من جای تو گفتم داشتم از اون پایین رد میشدم این صحبت رو شنیدم هیچ عکسی نشون نداد گفت ناراحت بود و فلان همین حرفمون رفت جلو. به ولای علی به خدا تا حالا در مورد این مسئله با من حرف نزد که اصلا چی شده. من گفتم گذاشتم اینو به پایین که الناز این حرفو زد ولی تو می‌خواستی بری این کارو بکنی به من نمیگفتی. دیروز که از من دوربین گرفت اینجا کل محتوای صحبت ما اینه. نمیدونم تو چقدر به صداقت کلام به من ایمان داری تا حالا چیزی گفتم اینجا مگه غیرش باشه. رفتیم اونجا گفت داداش من میخوام یه تصمیم بگیرم برای این تصمیم نیاز دارم دو تا دیدگاه دارم. دیدگاه اول شما با گفتم یه سری دیتا بهم رسیده که دیدگاه دارم. خب آقا دیتا رسیده اصلا من اسم نبردم. من گفتم یه سری دیتا بهم رسیده که دو تا مسئله یا با کارگردانی هستی یا با تهیه کنندگی. برگشتم بهش گفتم من نمیفهمم یعنی کل صحبتمون نه اسمی از الناز اومده نه از اسمی از جای دیگه نه اسمی از شما اومده نه از اسمی از اون اتاق اومده. گفتم ببین کارگردانی و تهیه کنندگی منظورتو من نمیفهمم چی. من از روزی که اومدم اینجا دارم خودم بازی میکنم و دلیلش هم بهت میگم. اگر فکر میکنی منظورت از کارگردانی ما هستیم نمیدونم تهیه کنندگی بچه‌هایی که جدید اومدن خب من همون دیروز اگر می‌خواستم میتونستم آیسا رو حذف بکنم که نکردم. اومدم زمانی که بلافاصله اتفاقی هم افتاد اومدم باهاش وایسادم گرم گرفتم اینو اومدم آرومش کردم. اگه در مورد دارید
کارگردانی صحبت میکنی، تو هم این کارو نکردم با اینکه این اتفاق افتاد. سناریو برای ما جاریه داره این اتفاق میفته. چرا فکر میکنی که من باید طرف کسی باشم؟ تا حالا به این مسئله فکر کردی که من اگه میخواستم تا حالا 100 بار میتونستم تو رو حذف بکنم؟ حذفی که کسی نیاد برام خورده بگیره. اینجا مگه غیر از خودمون کسی دیگه ایم جز شما باید برام خورده بگیرین؟ نبود. ایشون به من چیزی در مورد اون صحبتی که باهاش کردم اونجا توجیه برام نیاورد. اگه موردت من نفهمیدم چرا اینقدر تو شاکی حالا از اومدی زاویه تو. من نگاه کن. بفرمایید. حالا از زاویه من اومدم به مسعود گفتم که من کارت دارم کانکی، خب بیا بریم اونجا صحبت کنیم و گفتش که اوکی. بعد گفتم دوربین به من بدی چون میخوام جلوی دوربین باهاش صحبت کنم. من با دوربین بردمش اونجا، شروع کردم صحبت کردم. فردای روزی که الناز این حرفا به من زده، من نمیدونستم که این کار درستیه که اسم النازو بیارم یا نه. خب چون از این بازی رفته بود و به من گفته بود که رد خون منو پیدا کن. خب من گفتم که حرفایی که اون به من زده، من اسم النازو نیاوردم. اینجا میگم و حتی ممکنه به ضررم تموم شه ولی میگم اسم النازو نیاوردم. گفتم یه سری دیتا به هم رسیده، خب که 2 تا دیدگاه داده. این عین دیالوگی بود که من بهش گفتم و گفتم تو منو سحر و سروش برام سمبل بی‌اصالتی هستند. یعنی من میگم که آدما به اصالت آدما به اون رفتاریه که نشون میدن در چارچوبی که دارن پایبندی به چارچوبشونه و این دوتا واقعا مستاق نمیدونم مثال بارز بی‌اصالتی هست. روزی که خودت میری خزانه میای تو جمع بیانش میکنی، استرس رو به جون ما میندازی، همه رو به جون هم میندازی، داستان بگیری، فکت بگیری از اکتای ما که به جون هم میافتیم، بعد حالا بگی نفر بعدی اینه که بره بیرون. بعد میای این کارو میکنی، آفر اول تو پاره میکنی بدونی که بذاری نفر بعدی که کنار تو انتخاب بکنه. اینجای کار مسعود اگر میخواستی خودتو سفید نشون بدی باید، یعنی همش منتظر بودم آفر اول انتخاب کنی. چون دیشب وقتی دوربین آف شدن به من اومدی گفتی چی؟ گفتی من دارم از اینجا بابا میرم دیگه، فردا مسعود اینجا تو بازی نیست، من میرم اونجا اگر آف خدا کنه آفری باشه که من خودمو حذف کنم و برم و از شما محافظت کنم. ولی امروز چیکار کردی؟ این کارو نکردی. دادم یارو بیرون، بعد از روز اول از من اومدم بیرون گرفتن رو سروش، تارگت دقیقاً ایزی تارگت سروش و منم هی دارم بازی. بعد دیشب اومدن ما چقدر خوشحالیم که تو اومدی، ما چقدر فلانیم. بی خیال بابا، 4 روز اینجا نگاه من نمی‌کردید، نگاه من نمی‌کردی تو اتاق، با من حرف نمی‌زدی. یهو من اومدم دلت برای من تنگ شده؟ دلت برای چی من تنگ شده؟ چون من اومدم احساس خطر کردی که برگشتم توپ پرم برگشتم که فهمیدم که میخوام بزنمتون. میشینی برای من توضیح میدی 5 روز تو این بازی هم یه بار نیومدی بشینی بگی سحر مثلا من اشتباه قضاوتت کردم، سحر ببخشید، توضیح به من بدی. برات مهم نبود. هی بالبال زدم برای همه، گفتم ببخشید روزا اشتباه نکرده بچه‌ها، من اشتباه کردم، از روزا به دل نگیرید. نشست رو میز، زد رو میز، گفت من با کسی رفاقت ندارم، من با کسی تیم کشی ندارم. چون دید من همه دارم میگن رو من، گفت آها اگه الان با سحر رفاقت کنم روزا رو میزنن. خودشو کشید کنار، رفت تو تیم اونور. خب سحر تارگت دیگه، آروم آروم حجمه رو میگیریم روش، رأی میدیم با فک. النازم گفت منطقی تر این بود، سحر تو اشتباهاتی تو بازی داشتی، دادنم بیرون. کاری که الان دارم با سروش میکنم، فکت داریم. الان که رفتی تو خزانه چه فکتی داشتی که امیررضا رو انتخاب کردی با هومن؟ فکت چیه؟ تابلو کرد خودشو. فکت چیه؟ امیررضا رو بیاری بالا. میدونی من به امیررضا رأی نمیدم، فکتی بهش ندارم، نامردیه دیگه. من اومدم تمیز بازی کنم. میدونی هیچکی به امیررضا رأی نمیده، امیررضا رأی نمیاره، خودش روزا و امیررضا میان به سروش رأی میدن، سروش میشه 2. شما هم 2 تا رأی دادین به امیررضا، 2-2. 2-2 امیررضا و سروش میان بالا تک رأی. خب حالا بچه حالا ما رو دیگه مجبور میکنن دیگه، حالا رأی بدید. خب قطعا من مثلا اینجوری هم که خب امیررضا فکتی ندارم، مجبورم چون بقیه هم دارن فکت میزنن رو سروش بگم سروش دیگه چیکار کنم؟ خب حالا من امشب همچین اتفاقی بیفته بعد چیکار کنیم؟ یعنی همون بازی که شد، یعنی همون سروشی که اول انتخاب کرد، حالا فقط قشنگ بازیش کرد. حالا باهوشه. تو که از بیرون اومدی داری بازی‌ها رو می‌بینی، از قبلا بودی، این بازی که الان اتفاق داره افتاده بالاخره شب انجام میشه، چه اتفاقی باید بیفته؟ چیکار باید کرد؟ اتفاق اینه که من به مسعود رأی میدم و مسعودو میدم بیرون و هومن و سروش هم باید عاقل باشن و این کارو بکنن. مسعود با 3 تا رأی باید بره بیرون.
من که رأیمو دادم. اون دو تا هم مساوی. من تمام. که امیررضا رو رأی دادم. تمام. مافیای اصلی باید از این بازی بره بیرون. خودمون مثل آدم بمونیم اینجا بازی کنیم. ببینم کی به کیه. اگه شما هم قرار مافیا باشه ما شما رو هم میزنیم. خودمون حق خودمون رو میگیریم. جالبه اینجا کسی قرار نیست از کسی دفاع کنه. اصلا هیچ کی قرار نیست از کسی دفاع کنه. ایشون میمونه. ایشون داره با ما بازی میکنه. محسوس که رفت بیرون باشه ما حقمون رو میگیریم. من با شما و هومن و روزا و همه ایشون هم میدیم بیرون اگه داره بازی با ما میکنه. اگرم نه بسم الله موندی 5 نفر موندیم 4 نفر موندیم دممون هم گم پولم با هم تخص میکنیم. تمام. ولی درست بازی کردیم با هم. شنیدی که چی گفتی که گفتش که مسعود رئیسه. امروز فکر میکنم که 3 تا ضربه بزرگ خوردم، نه 4 تا ضربه، شاید هم بیشتر. یک ضربه‌ای که به من خوردیم بود که مجبور شدم امین رو انتخاب کنم تو خزانه و به این دلیل انتخابش کردم که میدونستم در ادامه اون تاب و توان حضور در این تنش‌هایی که من فکرشو میکردم رو نداره و میدیدم که سروش و سحر در جبهه دانیال شروع به فعالیت کردم و میدونستم اگر من خودم رو حذف کنم و برم، من قطعا اگر دانیال اینجا نبود خودم رو حذف میکردم و میگفتم این بس توی یک تیمی که از اول شکل گرفته حالا به یه جایی میرسه. اما دانیال به صورت کاملا جهتدار اومد و میدونستم سم یا ویروس و آفت این تیم خواهد شد. من رایم مسعوده. من چرا با امیررضا رای بدم؟ من رایم مسعوده. من رایم چون مسعود همه ما رو بازی داد. این وسط هیچ کی این کاره نیست. روزا هم که رفت پشت مسعود قایم شد که خودش رو سفید کنه دیگه. که اشتباه کرد، بعدم اشتباه کرد. و الان بلند شده داده بیداد میکنه. تو نگفتی دیشب سروش؟ من گفتم خدای کاش دوربین داشتم صداشون رو ضبط میکردم. منو کشیدین کنار میگه نفر بعدی سروش، بعدم هومن، خودمون 4 تا میمونیم. دانیالا رو میزنیم که دیشب التماسشون دارم. دیشب 10 بار بهشون گفتم بچا ضایع نکنی خودتون رو جلو بیننده. دانیالو بی خیال شید. نرید تک رای به دانیال بدید. نه اینکه دفاعتو بکنم. گفتم ضایع است. 4 نفر مردم میشینن میبینن میگن بابا یارو 2 نفر اومدن جنبه این که 2 نفر آدم بیان تو بازی نداشتن، آیسای بدبختو دادن بیرون، دانیاله بمونه بازی کنه. حالا اگه فهمیدیم آدم بدیه میدیمش بیرون. چتونه یارو چیکار کرده؟ چه فکتی دارین روش؟ دروغ گفته، رأی خریدن کرده، چیکار کرده که میخوایم بدینش بیرون؟ نه ما فقط یه خانواده ایم. گفت تو خانواده‌ای که تو تشکیل دادی که من بخوام تو لیدر من باشی، تو خانواده من باشی؟ دقیقاً اگه کامبک بزنیم به حرف الناز میبینید که سروش به زیبایی هرچی تمامتر پروژه ملحق شدن و تیم شدن با دانیال رو به ثمر رسوند. برای الان نمیدونم هومن هم هست یا نه و بعد از برگشت سحر به صورت کاملا جهتدار شده. سحر هم چون سحر یک روزی تو به 24 ساعتی با الناس توی یه ویلا موندن چون بعد دوباره برگشت اومد اینجا و این کاملا جهتدار شده بود و میدونم که حرفی که زده شد اجرا شد و امروز شما سروش رو میبینید، دانیال رو کنار هم میبینید، سحری رو میبینید که سروشی که بدترین اشتباه رو به عنوان دوست فابریکش و هومنی رو میبینم که یه قسمت بیشتر بدنش پاش رو توی تیم مقابل گذاشته. ولی من خودم اینجای کار دیگه فکر میکنم بازی بسه و اون چیزی که من تا اینجا میخواستم واقعا برام به دست اومده و مهمتر از همه دیگه محافظت از اون معصومیت خودم، از سلامت به هر حال دوستم حالا روزا. واقعا نمیخوام دیگه اینجا بمونه بیشتر از این اذیت بشه. نه دمت گرم، مرسی. من خانواده‌ام بیرون منتظرم. من تو خانواده منی؟ خانواده ایم. تو کدوم خانواده؟ من اونجا داشتم منو دادم بیرون، دارم با الناز میگم الناز میشه بدونم مثلا چرا چه فکتی داشتی منو دادی بیرون؟ حرف میزدم اینجوری میکنه مسعود دیگه بحث نکن برو دیگه. اینجوری به من میگه. ویدیوهاشو دارم تو بک استیج که داره گریه فیلم میکنه برای من. رگش تو میزنی برای فلانی؟ ما مثلا فکر خریم. همه رو بازی داد، باورم نمیشه. حالا دستش رو شده فکر کردم ما خریم. رفتی 2 روز بیرون چه خبر بوده؟ تو داری الان میگی من سناریو رو میدونستم، اینم سوتی بعدیش من سناریو رو میدونستم. آهان پس تو اتفاقا وسری که سناریو رو میدونستی، نه ما که تو هپرود بودیم مثل احمقا. خدا رو شکر که تبسم منو آورد تو که بفهمم و بیام کمکتون کنم که بتون به چهره این آدمو نشون بدم. الناز رفته بیرون با تبسم میگه شما اینا دروغگو بودن، تبسم از خودشون بوده، همش این از خودشونه اون از خودشونه. بی خیال. امیررضا رو آورده تو رای گیری، فکر کردم ما خریم که به امیررضا رای بدیم مثلا. حالا خیلی جالبه که انتخاب دومشون برای حذف من بودم.
خیلی برام جالبه که چطور نتونستن به توافق برسن و اینطور که دانیال داره تعریف میکنه مسعود بوده که من رو انتخاب کرده. من همچین چیزی رو نمیپذیرم، حتی اگر بعداً توی پخش هم یه همچین چیزی نشون داده بشه. من مطمئنم که اینا با هم بحث کردن، مطمئنم که نتونستن به توافق برسن و مسعود در آخر مجبور شده اسم من رو بیاره، مجبورش کرده اسم من رو بیاره و الان جوری ادیت خورده که حالا اون تیکه نهایی مثلا بیاد وسط. دانیال نمیتونه با اطمینان انقدر به من بگه که مسعود تو رو انتخاب کرد. مسعود هیچ وقت نمیاد منو انتخاب بکنه. انتخاب مسعود هم قبلا به من گفته، هم بارها سر میز گفت، هم بعداً به من گفت انتخاب من سروشه. مسعود منو انتخاب نمیکنه. اگر انتخاب کرده مجبور شده این کار رو بکنه. اینکه چه اتفاقاتی افتاده که مجبور شده رو من نمیدونم. قطعاً مطمئنم دانیال داره این وسط یه بازی میکنه. اون بچه‌م ببین بازی اینا رو خورده. اولین ثانیه که باز شد فقط گفتم که اصلا باید فکت اول رو قبول میکرد. من بودم، اگه من بودم من قبول میکردم واقعا. اینجای کار من قبول میکردم. به مسعود رای میدیم، اصلا به هومنم کار ندارم. من قبول میکردم و هر چی شد دیگه. نه 2-2 میشه. ما 2 تا داریم به امیررضا. ما 2 تا داریم به امیررضا. خب فکر کنم بیان توی رای گیری اینطوری. خب تو رای گیری چی میشه؟ یعنی امیررضا و مسعود بیان تو رای گیری و تک رای باید بدیم و اون موقع بدیم به مسعود. آها اینم میشه. منم اون موقع رای دارم دیگه. احتمال زیاد داره دیگه. امیررضا و روزا هم به تو رای میدن 2-2-2. بعد دوباره اونجا مسعود رو میدیم بیرون. نه بین اون 2 نفر خیلی دارکه. بین کدوم 2 نفر؟ وقتی ما الان روزا رای نمیده به من. میده. میگم به این رای میده. به من؟ به این رای میده به سروش. میگم دیگه. سروش امیررضا مسعود بعد مسعود رو میدیم بیرون. نمیدونم اصلا واقعا گیج شدم واقعا. باشیم بریم بیرون ببینیم چه خبره. فقط اصلا دیگه میخوام از این همین که فقط دستش رو کردم برام بسه و همین جای کار آماده بیرون رفتن از بازیام. یعنی واقعا اصلا بعد میگه تو گشنه پول لازم داری. من پول لازم دارم. کاری که نباید بکنه و بدونید دستش مثلا ماساژ اگه میدی. اوکی میشون شد. بچه‌ها اینجا رو یکم یکم سرد بشه. من بگم. خلوت کنیم اینجا رو. یک ذره دراز. روی فرش قرمز تمام مارشو میشه وسوسه میکشه تو رو چشمات مثل آسمون آبی بود پر از مهربونی و آرزو بوی پول اومد و سیاه شد خیلی که پر بود از عشق و نور رفیقای دیروزت رقیبای امروزت پشت حبل خنده خنجرا پنهونه میشه وسوسه میکشه تو رو